در یه آن به خودم گفتم پاشو برو ایران. 8 صبح پا شدم، الان 4 صبح دارم میرم تو رخت خواب. شما باور نشه من با یه مترس و یک میز و 2 تا صندلی از آیکیا داشتم سفری میکردم. احساس کردم که اگه قراره تو این مسیر شکست بخورم بهتر همین الان برگردم. من قرار نیست شکست بخورم، ولی اگه میمونم باید برنده این بازی بشم. تو یه کاور مغناطیسی باریک درست کرده بودی برای پشت آیفون. 2-3 تا ازش ساختیم، دیدیم همه مثلا خوششون اومد، دوستامون دوست دارن، میگن یکم به ما بدین. ما پیش خودمون گفتیم ما $10,000 بذاریم، با $10,000 میتونیم اینو شروع کنیم. ولی 22 برابرش جذب کردیم. TT دیزاین لبز و من و درک با هم دیگه تصمیم گرفتیم اون کمپانی رو شروع کنیم. کمپانی رو 2013 به لاجیتک فروختم. یه دفعه اومد رفت توی شلف یا طبقه استورهای بزرگی مثل تارگت، مثل بست بای، مثل فنک استور توی اروپا. چقدر حیف بود که نمیتونستم این محصول رو به ایران بفرستم. من رو برای رول پروداکت منیجر، سینیر پروداکت منیجر توی آمازون استخدام کردم. یه کسی چون مثلا آمریکاییه پس اون بیشتر از من میدونه. نه، از دانشگاه تهران طراحی صنعتی شروع کردی، یک محصول دانشجویی رو تولید کردی و بعد تبدیل شد به یک استارتاپ و یک کمپانی بزرگ خریدش و الان مدیر ارشد تو آمازون هستی. پرسشم ازت اینه که خودتو موفق میدونی؟ سوال قشنگیه. سحر تشکرینی‌های عزیز، من چقدر وقت منتظرم شما بیای تو فیوز. 1 سال شده. تازه فکر نکن که نمیگم که از پرواز جا موندی که وقت کردی برسی بشین رو صندلی فیوز. دمت گرم که اومدی، خیلی برام ارزشمنده که باهات گفتگو بکنم. مدت هاست منتظرم که این فرصت رخ بده، چون تجربیات جذابی داری که فکر می‌کنم ارائهش به مخاطب میتونه کمک بکنه. به عنوان یک زن که توی حوزه فناوری الان مشغولی، حالا میپردازیم بهش. ولی بذار گفتگو رو در مقدمه شروع بکنیم از مسیری که طی کردی، چون تو یه رشته‌ای خوندی تو ایران، طراحی صنعتی، که خیلی جذاب و عجیبه. تلفیقی از هنر و صنعته و به همین دلیل تو باید به من بگی که تو دانشگاه شما این اتفاق افتاده نه، ولی معمولاً سر کلاس ها بیشتر خانومن. یادم نمیاد دقیقاً، ولی بعدن که به حوزه کاری میرسه به خاطر سختی کار صنعتی و شاید غیر قابل تحمل بودن فرایند کار کارگاهی، معمولاً پسرها این شغل رو تصرف میکنن. اصلا به من بگو تو چی شد که طراحی صنعتی رو انتخاب کردی و این انتخاب چجوری در نهایت کار تو رو کشونده امروز به آمازون؟ مرسی آرش عزیز، ممنونم که منو توی این پادکست فیوز داری و خیلی خوشحالم که بتونم راجع به تجربیاتم و اون چیزی که زندگی کردم حرف بزنم. طراحی صنعتی آره رشته‌ای بود که من خیلی دوست داشتم، یعنی از سن 16-17 سالگی اصلا راجع به این رشته شنیدم و باش آشنا شدم و یه جوری یه دفعه من رو تحت تاثیر قرار داد که چی میگن، از اون موقع پامو کرده بودم توی یه کفش که من میخوام طراحی صنعتی بخونم و این خیلی برام جذاب بود. حالا اگه بخوام برگردم به بک‌گراندش و اینکه چجوری این مسیر اتفاق افتاد، من از بچگی شاید حالا هنر رو خیلی دوست داشتم. حالا نقاشی کردن یکی از چیزایی بود که علاقه داشتم. به هنر مینیاتور علاقه من شده بودم از یه سنی و نقاشی مینیاتور میکشیدم و اون ظرافت برام خیلی اهمیت داشت. یعنی این برام جالب بودش که من با قلمویی از جنس موی گربه، که یعنی دیگه اصلا وجود نداره بعد حتما موی گربه باشه که از 2 صفر و 3 صفر هر قلموی دیگه نازک‌تر باشه، بتونم با یه دیتیلی نقاشی رو بکشم. پس این برام جذاب بود. از طرفی مثلا ریاضی و مت و در واقع مسئله حل کردن برام خیلی جذاب بود. یعنی اینکه بتونم یه مسئله رو ببینم و فکر کنم و حالا به شکلی حلش کنم. خیلی توی حالا این مسیر من خیلی علاقه داشتم که هر چیزی که از مثلا دور و برم میدیدم بعضی وقتا دوست داشتم که خودم این رو
درست کرده باشم یا ساخته باشم یا حالا هرچی. یعنی اینطوری شد که من راستش داشتم برای اتاق خوابم دنبال کتابخونه میگشتم و میخواستم، حالا اون موقع که مثلا نزدیک کنکور داشت میشد و من سوم دبیرستان و اینا، هی تعداد کتابام بیشتر میشد و به علاقه‌مند بودم که کتاب بخونم، میخواستم برای اتاقم قفسه کتاب انتخاب کنم و یادمه که پدر مادرم خیلی به این قضیه اهمیت دادن و من رو برده بودن تهران توی مناطقی که نمیدونم یک عالمه مبلمان فروشی و بورسش برده توی بودن. بورس اونجا مثلا همه جور مدل و دیزاینی وجود داره و من رفته بودم هی هر چی مغازه میرفتم انگار اون چیزی که میخواستم و پیدا نمیکردم. یعنی همش هی میدیدم از یکیش یه ایده رو دوست داشتم، از یک دیگه یه چیز دیگر رو دوست داشتم، ولی اون چیزی که من دوست داشته باشم انگار وجود نداشت. حالا بماند ما همون حوالی خونه یکی از دوستان دعوت شده بودیم، خونه دوستان پدرم بود، ما رفتیم خونهشون. بعد من اتفاقا دیدم یک قفسه اونجاست که خیلی قفسه قشنگیه و ساده بود، در عین سادگی دوست داشتنی بود. پرسیدم که شما این از کجا خریدین، چون اون موقع من دنبال اون قفسه ها بودم. ساخته بود و اینو بهم گفت من اینو خودم ساختم، خانومشونم بود اتفاقا و بنفشه عزیز، گفتش که من اینو خودم ساختم. بعد گفتم چجوری، یعنی چی شما خودتون اینو ساختین؟ بعد گفتش که آره من طراحی صنعتی خوندم، مثلا نمیدونستم رشته طراحی صنعتی وجود داره اون موقع. آره گفتش که و چقدر مهمه آدم، دوستا و اطرافیان آدم چقدر میتونن روی آدم تاثیرگذار باشن. و ایشون به من گفتش که آره من طراحی صنعتی خوندم و توی طراحی صنعتی پروژه کارگاه چوب داشتیم و من این رو ساختم. و این خیلی برای من الهام بخش شده بود که چقدر جالب آدم میتونه خودش فکر کنه اون چیزی که دوست داره رو بکشه و بعد در یه جایی مثلا اینو اصلا بسازه و خونش داشته باشه بگه من اینو خودم ساختم. بسته به نیاز خودش دیگه، همون چیزی باشه که دقیقاً لازم داره. آره شاید مثلا این بود. و از همونجا این کلیکش به من خورد که من بیشتر راجع به رشته طراحی صنعتی بتونم بخونم و بفهمم که این چی هست چی نیست. و من اون موقع رشته ریاضی درس میخوندم و چون به هنر علاقه‌مند بودم همیشه و توی هنر بودم، شاید پیشنهاد پدر برای من این بود که رشته معماری رشته مناسبی میتونه واسه من باشه. و حالا در جامعه ایران رشته معماری رشته هستش که خب خیلی از خانوم ها به اون رشته توی تمایل دارن اونجا کار میکنن و موفق هستن. و شاید پیشنهاد پدر برای من این بودش که رشته معماری رو انتخاب کن چون هم هنر داره هم ریاضی. ولی من دیگه انگار عاشق شده بودم، یه جوری بودم که پامو کرده بودم توی کفش که نه من الا بلا میخوام طراحی صنعتی بخونم. و همینطوری شد که تصمیممو گذاشتم و رفتم طراحی صنعتی دانشگاه تهران. اونجا هم لیسانسم رو خوندم هم فوق لیسانسم رو در زمینه طراحی صنعتی توی دانشگاه تهران خوندم. چی شد که به فکر مهاجرت افتادی؟ چون یه نقطه عطف بزرگه، چون فراتر از زبان یاد گرفتن که معمولاً حالا دهه چندی هستی؟ 60 دهه 60 هستن یه جوری گفتی. خواستم ببینم کجای 60 هم، مثلا وسطاش اولش آخراش هم خدا میدونه کجاشم، ولی 60 برای همین نپرسیدم متولد چندی، گفتم کدوم دهه، یه راز به این فکرم نگی 50 داغون میشی. ولی دهه 60 دیگه راه افتاده بود کلاس زبان توی کشورم. این چیزا از این آموزشگاه زنجیره‌ای راه افتاده بود، یعنی خیلی لزومی نداشت آدم حتما مهاجرت بکنه بخواد به شکل جدی زبان یاد بگیره، حرفه‌ای میتونه یاد بگیره. ولی مهاجرت یه نقطه عطف تو زندگیه، چون منم تجربهش کردم و دشواره جدا. یا تو مواجه میشی با یه فرهنگی که شاید تا حالا باش مواجه نبودی، یه سنتایی باش زندگی کردی که یهو مواجه میشی با یه چیز دیگری، اصلا با جهان دیگری. اینو چجوری هندل کردی؟ اصلا سخت‌ترین چالشت برای مهاجرت چی بوده تا بپردازیم به این که کی وارد به بازار جهانی تکنولوژی شدی؟ مهاجرت یه چیزی بود که وقتی که ایران درس میخوندم و زندگی میکردم یواش یواش توی ذهنم شکل گرفت، مخصوصا زمانی که داشتم فوق لیسانس هم دیگه میخوندم و خب میدونستم که اگه بخوام پیشرفت کنم دکترای طراحی صنعتی توی ایران وجود نداره. این یه بخش آکادمیک به نظرم میومد که نمیتونم دیگه برم
PhD یعنی دکترای طراحی صنعتی بخونم. از اون طرف اگه میخواستم وارد حوزه صنعت بشم احساس میکردم که داشتم نگاه میکردم ببینم تو چه صنعتی وارد بشم. همون در عین حال که داشتم این تحقیق میکردم یه احساسی داشتم سر این که میگفتم که اگه به عنوان یه طراح صنعتی داخل ایران کار کنم، حس قشنگ و خوبش اینه که من برای مردم کشورم محصول طراحی میکنم و این میدونستم که خیلی قشنگه. از اون طرف میدونستم که این محصول شانس اینی که جهانی بشه خیلی کمه. داشتم دوستایی که توی مسابقات بزرگ طراحی مثل ردات جایزه گرفته بودن و حالا داشتن هنوز توی ایران کار میکردن، ولی کارشون نمیتونستم بگم داره توی جهان تولید میشه، کار میمون توی مرزهای ایران و من خیلی به این فکر میکردم که چجوری میشه یه جوری کار کنم که اونقدر مرز نداشته باشه و هنوز هم امیدوارم یه روزی برسه که واقعا هیچ مرزی نباشه توی دنیا و این یه چیزیه که خیلی رومانتیکه ولی خیلی یعنی واقعا ولی یه چیزیه که دنیای بدون مرز رو خیلی دوست دارم، یعنی خیلی بهش فکر میکنم که تکنولوژی کمک کرده بهش ولی اون تصور کلاسیکی که از مرز هست و ما خوشبختانه یا متاسفانه مفهوم و معنای مرز رو خیلی خوب میفهمیم. شاید یه سری آدم ها مثلا چه میدونم شاید یه کسی که توی اروپا به دنیا اومده باشه خیلی مرزبندی مرزبندی چرا؟ چون همه اتحادیه به هم وصلن یه جوری، ولی ما مرزامون خیلی مشخصه. حتی توی فرهنگ و کالچرمون هم اگه نگاه کنی خیلی مرزبندی داریم، یعنی توی خانواده ها مرز و حرمت شخصی، خیلی این مرزها خیلی بیشترن توی فرهنگ ما. حالا برگردم به طراحی صنعتی، آره یک چنین چیزی شکل گرفت. من اولین بار که رفتم داشتم هنوز فوق لیسانس میخوندم توی ایران و سال 2007 من اولین مقاله رو از طرف با یکی دو تا از دانشجوهای دیگه واسه اولین بار از رشته طراحی صنعتی تونستیم مقاله و کار ارائه بدیم که توی کنفرانس‌های بین‌المللی بره و اولین بار بود که در زمینه رشته طراحی صنعتی چند تا دانشجو میرفتن هنگ کنگ برای اینکه بتونن کارشون رو ارائه بدن و یکی از اون کارا من بودم. کاری بود که یعنی من با همکلاسیام انجام داده بودم و خب همون رفتن به محیط دانشگاه پلی‌تکنیک هنگ کنگ و دیدن این که خب اونجا دارن راجع به طراحی صنعتی چی میخونن، چی یاد میدن و اصلا کارگاهاشون چجوریه، یه ذره خب خیلی شاید با اینکه من داشتم دانشگاه تهران درس می‌خوندم و احساس می‌کردم که بهترین ایران رو دارم، در بهترین جایی که میتونم تو ایران باشم احساس کردم اونجا چقدر لب‌های مختلفی وجود داره واسه هر شاخه طراحی صنعتی، چون طراحی صنعتی حالا یک چیز آمبرلای بزرگه ولی خیلی حالا زمینه‌های مختلف داره و من اونجا برام این باز شده بود که واو چقدر من میتونم ادامه بدم این رشته رو و این کار رو در زمینه‌های خیلی تخصصی تر که شاید در اون روز و اون شرایط نمیتونستم داخل ایران انجام بدم. نمیدونم الان شرایط تو ایران چجوریه، امیدوارم که خیلی چیزا رفته باشه، مطمئنم که خیلی همه چی رشد کرده، ولی من در اون شرایط احساس می‌کردم که نباشی ولی امیدوارم چون میدونم که اساتیدی که اون موقع داشتیم همچنان دارن زحمت میکشن مسلماً تا جایی که میتونن و من این رو دیدم توی هنگ کنگ. بعد یه کنفرانس دیگه مقاله دادم، باز هنوز دانشجو بودم توی فوق لیسانس، رفتم بارسلونا، توی دانشگاه بارسلونا یه مقاله دیگه ارائه دادم. اونجا با آدمای بیشتری دوباره آشنا شدم، دوباره دیدم به طراحی باز شد، به دنیای طراحی صنعتی در واقع، ایموشنال دیزاین، یوزر سنتر دیزاین و اینا همه کانسپت هایی بود که من خیلی بهش علاقه‌مند بودم. اومدم از همون رویکردها استفاده کردم واسه طراحی وسیله‌ای برای تز فوق لیسانسم عملاً، که اونم شاید از نیاز خودم می اومد، که یک وسیله‌ای بود برای حمل و نقل وسایل اسکی، چون من اسکی می‌کردم، اسکی دوست داشتم و حمل و نقل وسایل خیلی سخت و سنگین بود. یه پروداکتی رو، محصولی رو من طراحی کردم که توی ایران پتنت شد، یعنی تونستم ثبت اختراعش کنم و یک مقاله راجع به پروسه‌ای که من رو به
طراحی و دیزاین اون پروداکت، اون محصول هدایت کرده بود رو توی مقاله ثبت کردم که خیلی تشویقی که استاد راهنمام بود اون موقع. مقاله رو نوشتم. بعد از این بود که تزمو در واقع دفاع کرده بودم، کنفرانس رو رفته، یعنی دیگه فوق لیسانسمو گرفته بودم. تصمیم گرفتم که این رو تبدیل کنم به یه مقاله‌ای و توی یه کنفرانس بین‌المللی ارائهش بدم و بیشتر می‌خواستم فیدبک بگیرم راجع به کارم، که همون موقع بود که سال 2009 کنفرانس دیزاین اند انجینیرینگ استنفورد یونیورسیتی کنفرانس بزرگ راجع به دیزاین و انجینیرینگ برگزار میکرد که من این مقاله رو سابمیت کردم برای بلایند ریویو و چند ماه بعد، شاید اون موقع خیلی واقعیتش رو بخوای وقتی داشتم سابمیت میکردم زبان انگلیسی موقع خوب نبود، بعد کمک میگرفتم از دوستان آشنایان که هی این مقاله منو اگه میشه پروف رید کنین، بخونینش یه بار، و شاید حتی به کنفرانس پیج کنفرانس رو اصلا نگاه میکردم، انقدر اسمای اساتید رو میبینم مثل کسایی مثل دون نورمن رو مثلا اونجا دیده بودم که مثلا فکر میکردم که شاید شانس نداشته باشه این مقاله، ولی واقعیتش برام این بود که خب بذار من این رو اپلای کنم. بلایند ریویو من فوقش بازخورد میگیرم، فیدبک میگیرم و من میتونم بر اساس اون فیدبک کارم رو بهتر کنم. و برخلاف اون چیزی که فکر میکردم که احتمالا اینا من رد میکنن ولی به هم یه فیدبکی میدن، پروژه مقاله من رو قبول کرده بودم و تنها فیدبکی که داده بودم این بود که گرامرش رو یه چکی بکن. و اینطوری شد که من برای این کنفرانس به دانشگاه استنفورد دعوت شدم و یک ویزای توریستی گرفتم به آمریکا، چون اون موقع قصد هنوز اونقدر جدی نبودم. تیری در تاریکی رها کرده بودم. آره یعنی فکر به مهاجرت کرده بودم و همونطور که گفتم من چون دانشگاه هنگ کنگ پلی‌تکنیک هنگ کنگ رفته بودم، دیده بودم و دوست داشته بودم، ولی هنوز برنامه‌ریزی جدی نکرده. چرا براش برنامه‌ریزی کرده بودم. آره من پذیرش دکترا اونجا گرفته بودم، حتی خوابگاهم هم انتخاب کرده بودم که برم اونجا. هنگ کنگ؟ آره هنگ کنگ، چون میگم رفته بودم قرارم این بود که برم اونجا، یعنی چون اونجا رو سال 2007 دیده بودم، بعد تصمیم گرفته بودم که اونجا بخونم، چون خیلی هم اتفاقا هم شهر هنگ کنگ رو خیلی دوست داشتم، هم دانشگاهش رو خیلی دوست داشتم. هیچ موقع نمیدونم به آمریکا اونقدر فکر نمی‌کردم، احساس می‌کردم خیلی دوره، احساس می‌کردم شاید احساس می‌کردم دور از دسترسه برات. یکیش اون بود، ولی بیشتر از هر چیز این که احساس می‌کردم خیلی دوره، بعد شاید نتونم برم بیام، شاید نتونم پدر مادرمو ببینم و این وابستگیایی که من به خانه و خانواده داشتم، ایرانی که خیلی دوستش دارم، یعنی مثلا برام سخت بود فکر کنم من می‌خوام برم آمریکا، احساس می‌کردم خیلی دوره، ولی احساس می‌کردم هنگ کنگ خب یه چیزیه که من میتونم هر سمستر، آخر هر سمستر 2 هفته 3 هفته بیام ایران، راحت‌تر با ایران و خانواده‌ام در ارتباطم. ولی خلاصه من اینطوری شد که رفتم آمریکا، رفتم که مقاله‌مو پرزنت کنم و خیلی کنفرانس خوبی بود، خیلی من تحت تاثیر قرار گرفتم اونجا، توی سشنایی که نشستم گوش دادم، آدمایی که دیدم و خیلی چی میگن به قولی یه دری رو برام باز کرد که اونجا خب دانشگاه، یعنی میدونستم راجع به مثلا IIT Institute of Design شنیده بودم، میدونستم اولین اتفاقا پروگرامیه که دکترا در زمینه طراحی رو گذاشته یا مثلا Human Centered Designش خیلی معروفه. به خاطر همین تصمیم گرفتم که اونجا برم اون مدرسه رو ببینم و مهاجرت بر من یه دفعه اتفاق افتاد، یعنی یهو افتادم در داستان این. یعنی برنگشتی از اون کنفرانس دیگه؟ نه، من اینطوری شد که اونجا کنفرانسی که رفتم خیلی یه دفعه دیدی اصلا انرژی یه دفعه میره بالا، یه دفعه اصلا اکسایتمنت، هیجان و دانشی که یه دفعه توی چند روز من پیدا کردم برام خیلی خیلی زیادتر از اون چیزی بود که فکر می‌کردم. آدمایی که دیدم آدمایی بود که شاید همیشه مقالاتشون رو می‌خوندم، کتاباشون رو می‌خوندم، بعد حالا یه دفعه داشتم می‌دیدمشون و این برام خیلی یه دفعه احساس می‌کردم که واو، برام در اون شرایط تو اون سن اینجوری شد که گفتم من دوست دارم اینجا بمونم و به اون علاقه‌ای که دارم، یعنی مثلا می‌خواستم حالا ایموشنال دیزاین یا هیومن سنتر دیزاین رو فالو کنم و بخونم، دیدم اونجا بهترین جاست.
میدونستم از قبل بهترین جاست ولی توش نیفتاده بودم، حالا یهو توش افتاده بودم. حالا توی همچون موقعیتی که تو میگی من تیری در تاریکی هم رها کردم، من دارم خودمو میذارم جاتی کمی دست نیافتنی به نظر میرسه که من یه مقاله ای رو بفرستم بعد یهو به این نقطه برسه که منو دعوت دیگه بر نگردم از همون موقع. راجع به چه سالی داریم صحبت میکنیم؟ کنفرانس دقیقاً جولای 2009 بود. 2009 یا آگست 2009 ولی اون حوالی بود. یه سال اینجا ازت بپرسم بعد ادامه بدیم. امروز که سالیان درازی ازش گذشته، آره، اگه برگردی عقب تصمیمت باز به جای رفتن به شرق رفتن به غرب خواهد بود یا نه؟ اگه انتخابش به عهده تو بود. آره اون موقع انتخابو کردم با اینکه مجبور بودم یه ترم از دانشگاهمو دیفر کنم، چون من سپتامبر بعد میرفتم هنگ کنگ عملا و دانشگاهمو شروع میکردم و من اینجا یه دفعه افتادم توی شرایطی که خب حالا چون خیلی از مدارکم حاضر بود، یعنی امتحان زبانم، تافل یا حالا آیلتس یا هرچی اینجور چیزا، این کارام آماده بود، تونستم سریع اینا رو به دانشگاهی که میخواستم برم که IIT Institute of Design بود ارائه بدم. فقط احتیاج داشتم که ریکامندیشن لتر بگیرم از اساتیدم و این اونجوری که شب توی هتل، خب شب و روز آمریکا و ایران فرق داره، من نصف شب آمریکا توی هتل به استادام زنگ می‌زدم و ازشون درخواست می‌کردم که میشه اینا تو رو خدا تا 2 روز دیگه به من ریکامندیشن لتر بدین، به خاطر اینکه من می‌خوام این پروندهمو کامل کنم برای اینکه ببینم اگه بشه اینجا ادمیشن بگیرم، اگه نه که برم همون هنگ کنگ. و باز این اتفاق افتاد، من مدارکمو تونستم توی یه هفته جمع و جور کنم. حالا میگم خیلیش آماده بود چون برای هنگ کنگ فرستادم، بقیه‌اش هم جمع و جور کنم و اپلای کردم دانشگاه و چون حضوری رفته بودم اونجا منو دیده بودن، با هم حرف زده بودن راجع به اینکه اومدم اینجا مقاله ارائه بدم و اینا، همه با هم صحبت شده بود. سر یه هفته شاید چند روز، حالا نمیدونم دقیقاً روزش یادم نیست، ولی همچنان من توی هتل بودم، به من زنگ زدن، با من تماس گرفتن که ادمیشن شما پذیرفته شده، اگه میخوای بیا فردا بشین سر اورینتیشن دی، در واقع روزی که قبل از شروع دانشگاه آدما میان و میشینن که راجع به کلاس‌ها بشنون. و خب من خیلی هیجان زده شدم، یه دفعه از اینجایی که نمیدونم دارم چیکار میکنم رسیدم به اینجایی که او نه، من دانشگاه میتونم اینجا برم، خب حالا آپشن آمریکا رو دارم، هنگ کنگ هم دارم، کدومو برم؟ خب آمریکا رو میخوام برم. یعنی یه دفعه اونجا که بودم دیگه، چون هر دو رو شخصا دیده بودم، یعنی میدونی من چون تفاوت، یعنی فاصله شون خیلی بیشتر از الان بود فکر میکنم. آره شاید واقعا دانشگاه هنگ کنگ اون موقع مجهزتر بود، لباش مثلا یادم 10 تا لب داشت، خیلی فضای بزرگی داشت راجع به هر چیزی. این دانشگاهی که من توی آمریکا انتخاب کردم خیلی بر محور تفکر بود. اگه سختت فارسیشو پیدا کنی انگلیسی بگو. مرسی. ولی بیشتر بر راسته تفکر طراحی بود، به خاطر تا کارهای عملی. ایده محور بود. بهش میگن که دیزاین تینکینگ، یعنی خیلی تفکر محوره. یعنی به خاطر همین فقط حوزه اون دانشگاهی که من میرفتم مثلا فقط فوق لیسانس و دکترا ارائه میداد، لیسانس نداشت، در صورتی که شما هر دانشگاهی بری که خیلی معروف و مطرح توی زمینه طراحی صنعتی، مثلا لیسانس هم و بچه‌ها رو طراح بار میارن. در واقع جالبی این مدرسه برای من این بودش که فوکوسش به جای طراحی روی دست، تفکر چجوری بتونی به عنوان یه طراح اون خلاقیتت رو استفاده کنی با تفکر طراحی. یعنی بیشتر اون رو یعنی روش فکر می‌کردم، قوه خلاقت رو بهینه‌تر میکنه. بله دیزاین. آره. و خب من تصمیم گرفتم اونو انتخاب کنم و یهو اسمم شد مهاجر. یه دفعه باید میرفتم توی حوزه این که ویزامو عوض کنم، چون با ویزای توریستی وارد آمریکا شده بودم، حالا بعد ویزامو به استودنت ویزا ترانسفر میکردم. خودمون یه پروسه بود و من مجبور شدم که یه ترم دانشگاه کلا دست بدم، چون که دانشگاه به من گفتش که تو با ویزای توریستی نمیتونی بری سر کلاس، بعد ویزا دانشجویی بشه و تغییر این ویزا به دانشجویی چند ماهی طول میکشید و من مجبور شدم در واقع چند ماهو خیلی شاید باور نشه من با یه مترس
و یک میز و 2 صندلی از آیکیا داشتم سفری می‌کردم، به خاطر اینکه نمیدونستم اصلا ویزا میاد، من میمونم اینجا میرم دانشگاه یا با درخواست من واسه ویزای دانشجویی موافقت نمیشه و من مجبورم همینا رو مثلا ببرم یه جا دونیت کنم، حالا هرچی سختی این که اصلا وسیله بخرم بعد بخوام اینو چیکار کنم توی چند ماه، این بلا تکلیفیش خیلی سخت بود. ولی شرایط اقتصادی چجوری بود سر اون موقع؟ شرایط اقتصادی خب موقع دلار خیلی ارزون بود، یعنی خیلی ارزون بود به نسبت الان. خیلی جالبه بگم، فکر میکنم دلار در حد 910 دلار سر جاش بود. ریال انقدر ارزون. آره ولی خب نه اصلا خیلی فرق داشت دیگه. الان چه؟ الان قیمت ها خیلی فرق داشت و در هم موقع من در شرایطی بودم که نمیتونم بگم در اون رفاه بودم، نمیتونستم بگم که در مضیقه بودم. اینجوری بودم که خیلی خوشبختانه پدر مادرم وقتی من بهشون این تصمیم رو اعلام کردم بهم گفتن که تا جایی که توانشون هست بهم کمک میکنن و خب ولی از طرفی هم خب میگم من اینجوری هم نبودم که بخوام ولخرجی کنم یا بخوام یه شرایطی داشته باشم که بخوام حالا یه چیزی بخرم که پس فردا نتونم مثلا ازش استفاده کنم، یا در شرایطی بودم که خیلی دوست داشتم معقولانه پیش برم. ولی یه تم زندگی رو هوا بود به خاطر اینکه نمیدونستی چه اتفاقی قرار بیفته. قشنگ از سپتامبر تا ژانویه میگم من فقط حتی میگم تخت نخریدم، فقط یه مترس خریده بودم و میز و صندلی که بتونم بخوابم و از اون طرفم بشینم درس زبان بخونم. خیلی برام این فوکس بود تا اینکه معلوم شه تکلیفم چیه. وقتی معلوم شد تکلیفم چیه اتفاقا رفتم آیکیا خیلی خرید کردم، یعنی مثلا بتونم که زندگیمو در حد اون دانشجویی یه جوری باشه که برام حس خونه بده. آخه اینم خیلی فرقشه، چون وقتی توی شرایطی هستی که هیچ شبیه هیچ چیزی که تو ایران داشتی نیست و اون خونه گرم و نرم رو مثلا گذاشتی اومدی، حالا منظورم کمش تو مثلا اتاق داری، مثلا قفسه کتاب داشتی، خود اصلا استیبلی حداقل، اصلا استیبلی. آره بعد الان خیلی شرایطم بالا پایین بود ولی دیگه هیچی. دانشگاه ژانویه شروع شد و من وارد دانشگاه شدم. با چه چالش‌های فرهنگی مواجه شدی؟ مسائل فرهنگی بود که یهو تو ذوقت بخوره یا نه؟ تو یهو البته تو خب قبلش شرق رو تجربه کرده بودی، وقتی که رفتی آمریکا با چالش‌های فرهنگی مواجه شدی که آزارت بده یا نتونی در ابتدا باش کنار بیای یا بیشتر میپسندیدیش؟ دارم سعی میکنم برگردم به اون روزا. بیشترین چالش من اون روزا واقعیتش این بود که از خانه و خانواده و دوست و آشنا و همه چی دور بودم و یه دفعه انگار تصمیم گرفته بودم که یه چیزی رو که میدونم نمیخوام انتخاب کنم چون از خانواده و خانواده دورم، حالا انتخاب کردم و میدونم راه بازگشتی ندارم. یعنی راه بازگشتم انگار یه بلیت یه طرفه بود دیگه، چون من زمانی که تصمیم گرفتم ویزامو عوض کنم دانشگاه به من گفتش که ببین ما ترجیح میدیم تو از داخل آمریکا این کار کنی، چون داری هم این کار رو میکنی پیشنهادمونه که تا درس تمام نشده از مرز آمریکا خارج نشی، به خاطر اینکه اگه خارج بشی ممکنه بهت بگن چون رفتی اونجا بمونی دیگه بهت ویزا نمیدن. و من یهو برام خیلی این سنگین بود که اومدم یه کنفرانس صرفا، اومدم کنفرانس با یه دونه چمدون رفته بودم، مثلا میتونستی پرواز اینترنشنال شاید 2 چمدون ببری ولی من با یه چمدون پیچیده هم بود، چون میگم من اگه برگردم ممکنه موقعیتی که نصیبم شده بین بره. خیلی یعنی یه دفعه احساس میکردم، یعنی بعد دیگه اون دانشگاه هنگ کنگ هم از دست داده بودم، یه دفعه خیلی واقعیتش آرش جان اینجوری بهت بگم یکی دیگه از چالشام این بودش که خب چون آماده نبودم انگار کلاسا و اکثریت کلاس شاید زبان انگلیسی زبان اولشون بود، تعداد محدودی انگلیسی زبان دومشون بود. زحمت چند برابر میکشیدی فکر میکنم. بعد یه دفعه مثلا من نشستم سر کلاس، من که سعی کرده بودم تو اون چند ماه خودم رو آماده کنم، خیلی سخت بود برام. یعنی همه چی و آخه یه چیزایی بود که توی زمینه رشته طراحی صنعتی مثلا خب تو کلاس زبان بهت یاد نمیدن، زبان تخصصی. مثلا میگم من داشتم روی پروژه کار میکردم طراحی صندلی، بعد فکر کردم که من این پروژه رو برمیدارم ساده ترین
چیزمه، یعنی داشتم وقتی انتخاب واحد میکردم گفتم خوبه یه دونه طراحی صندلی برمیدارم، اینو آسون ترینه چون بلدم دیگه، بابا من لیسانس و فوق لیسانس خوندم و میدونم طراحی صندلی چه مدلیه. آرش جان من هیچ موقع، ما حتی تو دفاعیه فوق لیسانس بچه ها ما هیچ موقع نمیدیدیم صندلی درست بشه که بچه ها بتونن روش بشینن، در صورتی که ما هفته 3 کلاس استادمون خواسته بود مدل 1:1 بسازیم. خب مدل 1:1 ساختم واسه منی که الان اصلا نمیدونم چی به چیه اینجا، حالا صندلیایی که میساختیم روش نمیشده نشست. نه یکی اون نه چرا من تو ایران وقتی میخواستم مثلا پروژه چوب برداشتم و کار کردم، خب میدونستم که باید برم پامنار چوب بخرم، یعنی یاد گرفته بودم که برم یک محله هست در تهران پامنار اسمش، بعد میری اونجا راستشونه و تو چوب میخری میاری برمیداری میبری کارگاه. من نه اونجا میدونستم کجا چوب بخرم، نمیدونستم کجا کارگاه هست، بعد اینا برا من خیلی چیز. بعد یا حتی رفته بودم تو کارگاه چوب، حالا همه رو داشتم خودم چیز میکنم، میخواستم بگم آقای اره رو به من بدین، من نمیدونستم اره مثلا انگلیسیش چی میشه، یعنی اون لحظه تو کلاس زبان اینا رو به آدم یاد نمیدن، آدم در حینش یاد میگیره. یا سنباده رو به من بدین، یعنی اسم دونه دونه این ابزاری که من مثلا توی ترم 1 دانشگاه یاد گرفته بودم به زبان فارسی، خب هیچ کدوم به زبان انگلیسی نمیدونستم. پامنار کالیفرنیا رو هم نمیتونستی پیدا کنی. آره خیلی سخت بود. بعد آره یه همچین چیزایی ولی پیدا کردم و اتفاقا یکی از چیزایی شد که یادمه که استادم خدا رحمتش کنه فوت کرد، ولی یادمه که روز آخر کلاس پروژه من رو آورد گذاشت وسط و روش نشست روی صندلی. من هنوز اون صندلی رو دارم توی خونم، ولی گذاشت و نشست روش. بعد گفتش که خب این نمیدونست از کجا چوب بخره، کارگاه چوب کجا هست اینجا، ولی پیدا کرد و درست کرد و یه چیزی که من الان میشینم روش. و جالب این شد که چون من اون موقع میگشتم که شاید معقول ترین ها رو پیدا کنم از نظر فاینانشیالی هم، حالا سعی میکردم اقتصادی احساس میکردم که حالا یه جایی پیدا کنم که به شرایط بودجه دانشجویی من بخوره، تونسته بودم توی شیکاگو ارزون ترین جا رو پیدا کنم. یعنی جایی که وقتی بهش گفتم من اینو این قیمت دادم، این مثلا خودش میگفت چجوری اینو پیدا کردی یا چجوری باید چنین چیزی رو حساب کردم. و خب من گشته بودم میدونی و این قیمت تموم شدهش هم پایین بود. آره بعد به خاطر همین اون جاهایی که من پیدا کردم و خودم پیدا کردم شد منبعی برای دانشجوهای سالهای بعدی که برن اونجا کارشون رو ارزون تموم کنن، یعنی با قیمت دانشجو با یه چیز اونطوری. یه پامنار جدید تو کالیفرنیا پیدا کردی. آره البته میگم آره خیلی چیز شد، ولی تحقیق کردم دیگه، هی گشتم اینو پیدا کنم، ولی خیلی سخت بود. این حالا گفتی چالشات و حالا فرهنگی چجوری بود، و یا همینی که تو انتظار داشتن ازت که فرق نمیکرد دختر یا پسری، یا فرق نمیکرد که زبان اولت انگلیسی، دومت یا چندمت، و چقدر این انتظار رود بود که کار خوب ارائه بدی و هیچ فرقی بین بچه ها نبود. و همون یه چیزی بودش که منو پوش میداد، فشارم میداد که بتونم بهترین خودم رو ارائه بدم. ولی واقعیتش اینه که اون سختیاش یه روزایی هم اینطوری بود که من کلاس تموم میشد فقط گوله میکردم برم خونه، به خاطر اینکه انقدر اون 2 ساعتی که سر کلاس نشسته بودم سنگین بود برام و احساس میکردم مثلا من چند درصد این کلاس رو فهمیدم. نه اصلا از خودم پرسیدم آقا من 10% رو فهمیدم یا 60% رو فهمیدم، یعنی اینم بود برام. و اصلا دیگه انگار توان این که بخوام با یه آدم دیگه صحبت کنم بعد کلاس رو نداشتم. ولی بعد خیلی برام سخت شد به خاطر اینکه من یه آدم اجتماعی بودم توی دانشگاه توی ایران، خیلی دوست داشتم و دوستامو دوست داشتم. همون پامنار میخواستم برام، با دوستام میرفتم و چند نفر میرفتیم سوار ماشین میشدیم میرفتیم. حالا یه دفعه احساس میکردم من نمیتونم دوست پیدا کنم، دور افتادم از همه خانواده جام، نمیتونم برگردم الان، یعنی اگه برگردم دیگه نمیتونم بیام، یه شرایط اونطوریه. از اون طرفم سختم بود ارتباط برقرار کردن هنوز. ولی یه گفتگوی خودمانی مجبور شدم یه روز با خودم بذارم دیگه. یعنی یه روز نشستم خیلی پایین بودم، یادمه که خیلی سختم بود و واقعا در یه آن به خودم گفتم پاشو برو ایران
برگرد. اصلا چه کاریه؟ چرا انقدر سختی؟ این همه مشقت واسه چی؟ 2 راه داری، یا اینکه پا میشی میری ایران برای خودت زندگی تو میکنی، میدونی هم شرایط چجوریه، صرف نظر میکنی هم موقعیت کنونیت. آره چیزی که نمیدونی، مثلا نمیدونستم اونجا با من درس میخونم چیزی میشم یا نمیشم، چیزیشو نمیدونی آیندهش خیلی زودم چیزی شدی حالا میرسیم. ولی نمیدونی که چیزی میشی یا نه. بخاطر همین یه ذره اینطور بودم که خب یه سیالمه ندونستن و من دارم، ولی پیش خودم گفتم ببین یه عالمه ندونستنه، اگه میخوای این عالمه ندونستنه رو انتخاب کنی یه راه بیشتر نداری، اونم اینه که این راه رو درست بری، این راه رو چی میگن بهترین انجام بشه. یعنی احساس کردم که اگه قراره تو این مسیر شکست بخورم بهتره همین الان برگردم، من قرار نیست شکست بخورم، ولی اگه میمونم باید برنده این بازی بشم و برنده اون مسیری یا اون برنده اون شرایطی بشم که خودم برای خودم انتخاب کردم، برای خودم، نمیخوام بگم از دید دیگران، نه برای خودم. اینطوری بود که من الان پاشو برو دیگه، دیدی چیه؟ آقا میخواستی بری دانشگاه ببینی دانشگاه تو خارجه چه شکلیه، رفتی دیدی. میخواستی ببینی خارجه دنیا، شرق رفته بودی، اروپا رفته بودی، میخواستی ببینی آمریکا هم چه شکلیه، رفتی دیدی. خب الان به اون چیزا رسیدی، حالا تصمیم بگی اگه میخوای بمونی یا بمون و درست برو جلو، بر نزن با خودت، فار کن. نه یا خونه بشین برای خودت گریه کن، نه یا خونه بش. چون من واقعا یادم یه روز سر کلاس مثلا همون معلمه از من پرسید دیزاین طراحی که من کرده بودم از نمای بالا صندلی زوزنقه شکل بود. بعد استاد سر کلاس وقتی که داشت دیزاین من ریویو میکرد و من پرزنت کردم به همه کلاس، فکر کردم خیلی آماده شدم و اینا، این سوالش از من این بود که what's the taper؟ و من هی به اتپته افتاده بودم که این چی داره میگه، اون کلمه تیپر من اصلا نمیدونستم چه، یا با تلفظی که اصلا هیچ ایده‌ای نداشتم، اصلا یه دفعه پازل شده بودم سر که اصلا هی دوباره جملهشو تکرار می‌کردم ولی من هیچی نمیفهمیدم، چون شما یه لغت از این جمله نفهمی میگه what's this، تو اون دیس رو نفهمی اصلا من هیچ جوابی نمیتونستم بدم و بعد احساس می‌کردم وسط کلاس که آب شده بودم، مثلا خجالت کشیده داشتم میکشم نمیتونم جواب بدم، مثلا و حتی خجالت میکشم بگم ببخشین این چیزی که داری میگی چیه؟ یعنی چون اوایلش بود، چند هفته اول بود، اصلا یه ذره اینو نمیدونستم، حالا بعدن یاد گرفتم که بپرسم خب منظور تو از این کلمه چیه، یا بتونم راحت بشم از این که من معنای این کلمه رو نمیدونم، میشه برام توضیح بدی؟ و این بد نیست که نمیدونم. آره این که نپرسم بده. آره این که نپرسم بده، واقعا پازلم، قیافم اینطوریه که من نمیدونم چیکار کنم الان چی بگم، درصد که میتونم بگم ببخشید من نمیدونم معنی این لغت چیه، میشه بیشتر برام توضیح بدی. اینا رو خب یاد گرفتم دیگه، ولی آره یادم که اون شب اون روز از کلاس اومدم بیرون فقط گریه میکردم که من چرا مثلا استاد ازم این سوالو پرسید و من مثلا قفل کرده بودم، کاملا هنگ کرده بودم. و خب میگم اون کلاسی بودش که در نهایت من گرفتم و مثلا خیلی خوب پیش رفت، ولی خیلی سخت شروع شد، خیلی با اینکه کلاسی بود که فکر میکردم بابا این آب خوردنه برا من. اولین قدم رو تو 2012 برداشتی. من داشتم تحقیق میکردم، تو یه کاور مغناطیسی باریک درست کرده بودی برای پشت آیفون، درسته؟ که این هم میتونست سیم هدفون دورش جمع بشه، هم میتونست استند بشه به عنوان پایه استفاده بکنن، یعنی هم محافظ بود، همه این کارا رو با هم میکرد. بله. و این داریم راجع به سال 2012 صحبت میکنیم، یعنی تو 2009 رفتی و 2012 رسیده بود به این نقطه که تو همچین چیزی درست کردی. اینو به من بگو، چون این تبدیل به یه ماجرای بزرگی میشه بعدن برای تو. درسته بگو. آره همونطور که گفتم، آره من واقعا فکر کنم 31 جولای 2009 وارد آمریکا شدم، یعنی تاریخش اونطوری کنفرانس آگست بود و من ترم سپتامبر رو که کاملا میس کردم، از ژانویه وارد کلاس شدم، از ژانویه 2010. من توی اون ترم آخر دانشگاه که بودم، یا هنوز دانشجو بودم، یکی از کلاسایی که برداشته بودم راجع به یه ورکشاپی بود که موضوع کلاس این بود که Design a product for everyday problem. برای یک مشکلی روزانه‌تون یک چیزی طراحی کنی. یعنی دوتاش باز بود، یعنی نه مشکل مشخص بود نه سولوشنش، یعنی در واقع راه حل که دائما باش در تماسید دیگه. آره میگه برای یکی از مشکلات روزمره‌تون یه چیزی طراحی کنین که این مشکلتون رو حل کنه.
و خب من یه چی میگن جلسه طوفان ذهن برای خودم گذاشتم که بتونم تمام مشکلات روزانه‌ام رو بنویسم. مثلا از این که چه میدونم مسواک زدنم اینطوریه تا اینکه من هر روز مسواک میزنم ولی نمیدونم که فشارش چقدر درسته یا نه. یا یکی دیگه مثالش این بود که آره من همیشه هر موقع میخوام از هدفونم استفاده کنم اون موقع خب خیلی اصلا بلوتوث هدفون اصلا هنوز نیومده بود. آره اصلا وایرلس نبود. مثلا اینطوری بودم که خب این همیشه هر موقع من میخوام استفاده کنم گره گوره خورده. هر جوری هم من جمعش میکردم این گره گوره خورده بود. شما فقط نبوده همین درد. آره. خلاصه بیشتر دنبال یه چیزی بودم که خب اول این که مشکل روزمره من چیه و این اومد توی یکی از مشکلات روزمره و دنبال این بودم که اتفاقا ساده باشه چون کلاسمون توی 13 هفته بود و من می‌خواستم یه چیزی باشه که بتونم توی 13 هفته واقعا حلش کنم. یعنی بگم یک پروداکت یا یه محصولی یه چیزی طراحی کنم که مشکلمو حل کنه. با یکی از دوستام که هم کلاسیم بود دایرکتورنو بغل کنار من میشست با هم گفتیم که اونم همین مشکل داشت توی لیست مشکلات روزانش این مشکل اونم داشت. گفتیم خب دوتامون توی لیستمون اینو نوشتیم بیا با هم فکر کنیم یه براش یه راه چاره‌ای درست کنیم. خیلی ساده شروع کردیم با واقعا با کاغذ و مگنت و چند تا چیز آهنربا اینا به هم با چسب چند تا ایده رو هی شروع کردیم ساختن و با همکلاسیامون صحبت کردیم طی این 10-12 هفته که حالا دیگه مثلا دیگه 10 هفته شده بود از بعد از اینکه ایده پردازیامون شده بود. هی ما هرچی اینو بیشتر بردیم جلو دیدیم که همه همکلاسیامون یا همه مثلا استادای مشاورمون اینا هم میگن ما این مشکل رو داریم. آره چه جالب. آره این چقدر ساده است ولی در این سادگی 2012 صحبت میکنی. آره هنوزم بهترین هدفون هایی هستن که سیم دارن. آره دیگه چون تکنولوژیشون آره. و من هنوز هم هدفونی دارم که آره برای اینکه چک بکنم صدای نهایی کاری که تحویل میگیریم و میخوایم آپلود بکنیم و همیشه استفاده کنم. اونم هنوز که هنوز اونم گره میخوره. خب من شاید یه دونه از اون چیزا داشته باشم دفعه دیگه حتما برات میارم. ولی آره خلاصه هیچی اینطوری شروع شد و میگم یه چیزی که شاید درون من حالا بعدها خودم دیدم اینه که یه کاری وقتی احساس میکنم خوبه دلم نمیاد اون وسط ولش کنم. یعنی دلم میخواد حتما بسازمش حتما ببینمش. مثلا همون من اون مثلا محصولی که میگم من رو برد به آمریکا برای حمل وسایل اسکی من اون آخرش یه پروتوتایپ برای خودم درست کردم که برای خودم هنوز که هنوزه میخوام برم اسکی استفادهش میکنم. درست تولیدش نکردم دیگه نرفتم دنبالش که تولید بزرگش کنم. یه نسخه رو داری که نتیجه نهایی رو ببینی. برای خودم کار میکنه. یعنی من دیگه راضیم. ولی خلاصه اینم یه دفعه ویر من گرفته بود که با بیا بسازیمش اینو مثلا اصلا بریم پارچه بخریم بریم کارگاه فلان. میگم صندلیه رو هم همین کار کردم دیگه. من صندلیه که دیزاین کرده بودم هنوز گوشه خونمه و میتونی بشینی روش. اینم اون کارو باش کردم. یعنی به همکارم گفتم که بیا این رو بسازیمش واقعا ببینیم چه شکلی میشه لااقل بر خودمون استفادهش کنیم. بعد که 2-3 تا ازش ساختیم با میگم واقعا برای خودمون پروتوتایپ کردیم دیدیم همه مثلا خوششون اومد. دوستامون دوست دارن میگن یکم به ما بدین. رو کیک استارتر عرضه کردیدش درسته؟ آره خب آخر کلاس که شد یه دفعه ما دیدیم روز ارائه دیدیم که خیلی همه خوششون مثل این که اومد و همه میگن اگه یه دونه میتونی بسازی بر منم بساز. پتانسیلشو داره. آره ما دیدیم که تو هم کلاسیامون چند نفر هستن که دوست دارن که اینو داشته باشن. بعد ما گفتیم که خب بذار بگردیم. من یه شب یادم موندم مدرسه. حالا میگیم مدرسه چون اونجا میگن دانشگاه نمیگن همه میگن اسکول. حالا ترجمهش میشه مدرسه. من موندم مدرسه اون شب نرفتم خونه تا دیر وقت موندم. هی شروع کردم دنبال کارخونه واسه تولید یه همچین چیزایی بگردم پیدا کنم. خب تو آمریکا پیدا نکردم. خیلی چیزی توی چین پیدا کردم و همون رو شروع کردم هی بهشون ایمیل زدن که من اگه بخوام شما یه محصولی بر من 1000 تا دونه بسازین چند میگیرین یه همچین چیزی باشه چی نباشه. آره خلاص خودش یه پروسه‌ای بود ولی کم کم از همینجا شروع شد. بعد من تحقیق کردم که این چند میشه تولیدش چجوری میشه من اگه بخوام تو چین میتونم بسازم.
آخر کلاس دیدم که کیک استارتر اون موقع یک وبسایت جدیدی بود برای اینکه ایدهاتو بذاری و خودتو ارائه بدی و ما گفتیم چی بهتر از این. واقعا توی در واقع تعطیلات زمستونه که دیگه دیسمبر ترم دانشگاهی تموم میشه و همه میرن تا ژانویه، یه 30-40 روزی تعطیلاتن تا ژانویه که برگردن سر کلاس. من گفتم با همکارم گفتیم که خب اینو بیا بذاریم روی کیک استارتر، این 30-40 روزی که ما تعطیلیم ببینیم چی میشه. آره اینم هست دیگه، حالا ببینیم چی میشه. هدف سرمایه اولیه‌ای که هدف گذاری کرده بودی چقدر بود؟ ما پیش خودمون گفتیم ما $10,000 بذاریم، با $10,000 میتونیم اینو شروع کنیم. فکر کردیم گفتیم که پیش خودمون گفتیم حالا نفری یا مثلا شاید از خانواده‌مون از این اون بتونیم کمک بگیریم، شاید میتونستیم $10,000 رو نمیدونم جمع کنیم یا نکنیم، ولی گفتیم خب نداشتیم موقع هم $10,000 گفتیم بذار $10,000 ببینیم اگه بتونیم از مشتری بگیریم بهترین حالته. ولی 22 برابرش جذب کردین ها. ما آره شد در اون زمان کیک استارتر ما یکی از در واقع most funded project at the time بودیم، یعنی تا اون روز شاید اصلا کسی $200,000 $300,000 اصلا پول ریز نمی‌کرد. اون موقع خیلی پروژه ها کوچیک‌تر بود هزینه‌ش. ما $10,000 خواستیم، بعد یه دفعه $230,000 تقریبا جذب سرمایه کردیم و خب این جذب سرمایه بود که از خوبیش این بود که از طریق مشتری می اومد. یعنی این بود که یک آدمی ایده رو دیده، پروداکت رو دوست داره، محصول رو دوست داره، میخواد داشته باشه. اینجوری نبود که اوکی من مثلا مادرشم، خواهرشم، داداششم، نمیدونم. این ما اتفاقا نداشتیم خیلی. مثلا پکیجایی که داشتیم نهایتش 4 تایی بود. مثلا چه میدونم یکی از دوستامون پکیج 4 تاییش رو سفارش داده بود، حالا به خاطر اینکه کمک کنه، ولی که از سر دلسوزی نبود، کارآمد بود، کارآمد دیده بودن اینو. آره یعنی ما از 84 کشور دنیا بکر داشتیم، بکر حالا ساپورتر، و ما وقتی که تونستیم پروداکت رو ببریم جلو و اون موقع دیگه احساس کردم دیگه این یه پروژه واسه مدرسه نیست، یعنی یه دونه پروژه دانشگاهی نیستش که دیگه خدا، این دیگه رفت رو کیک استارتر رو. اسم ما تقریبا نزدیک 20,000 اوردر گرفته بودیم، پری اوردر گرفته بودیم و میگم از تقریبا 84 کشور دنیا. فکر می‌کردی اون موقع که نشسته بودی داشتین درست می‌کردی برای سیم؟ نه اصلا. و یه چیزی بود که انقدر فکر نمی‌کردم که مثلا از یه زمانی که این پیکاپ کرده بود یه جوری بودش که اصلا تمام وقتم رو گرفت و من یه دفعه افتادم توی این چیز که آدم با پشتکاریم، یعنی وقتی تصمیم میگیرم یه کاری کنم پشتکارشو دارم میشینم حسابی، و من یه دفعه دیدم میشه 20 ساعت در روز من دارم ساعت میزنم. یعنی 8 صبح پا شدم، الان 4 صبح دارم میرم تو رخت خواب و اینو یادمه که من 8 پا شده بودم، کارمو کرده بودم، نشسته بودم سر کامپیوترم، یه دفعه میدیدم 4 صبح و من میدیدم از یه زمانی دیگه مغزم میترسیدم خطا کنه، سیو از میگرفتم. بعد یه دفعه مثلا میدیدم از ساعت 2 صبح تا 4 صبح من 20 تا سیو از دارم به ساعت. ولی خب یه دفعه افتادم به این که من به این همه آدم 4,000 نفر تقریبا مثلا ساپورت کرده بودم، میگفتم به این همه آدم قول دادم که من محصول اینا رو به دستشون میرسونم و من تا حالا محصول تولید نکرده بودم به شخصه و حتی کار هم نکرده بودم در کمپانی و در شرکتی که محصولم بخوام بگم آقا من یه محصولی رو دادم بیرون، به مرحله نهایی رسیده باشه بیرون. گفتم پروتوتایپ ساخته بودم، اسکیمیت خودم رو ساخته بودم، میزم رو بر خودم ساخته بودم، صندلی بر خودم ساخته بودم، ولی تولید انبوه تا حالا نکرده بودم. اونم در یک کشور دیگه. من آخرش تونستم با اون کارخونه ها توی چین قرارداد ببندم، توی چین تولید کنم. بعد شما فکر کن من در شرایطی بودم که نمیتونستم برم از کشور خارج بشم، یعنی میترسیدم برم چین، در نتیجه بعد همه این کارا آنلاین انجام میشد. البته بیزنس پارتنرم یه سفر کرد به چین و برگشت، ولی خب این کارا بعد اتفاق میافتاد دیگه. یعنی چی میگن، یه چیزی هست که میگه که کارآفرینا پرواز کردن رو یاد نمیگیرن، از هواپیما میپرن، بعد در حین اینکه بخورن زمین، یعنی به زمین برسن، پروازو آره بعد یاد. و واسه من حالا موقع هیچ موقع به این چیزا فکر نمی‌کردم، شاید برام شرایط اتفاق افتاد، ولی من روزانه باید یاد میگرفتم و روزانه باید اجرا میکردم و هر چیزی رو امشب یاد میگرفتم فردا باید بهش عمل میکردم. دوباره فردا یه چالش جدید،
برم بگردم از این و اون بپرسم که اینو چجوری حلش کنم و برم واسه مرحله بعدی. تبدیل شد به کمپانی که یعنی دیگه من مجبور شدم یه کمپانی تأسیس کنیم. دیزاین لب. بله، TT دیزاین لبز و من و درک با هم دیگه تصمیم گرفتیم اون کمپانی رو شروع کنیم و بعد از اینکه اولی محصولمون خیلی موفق بود و میگم به 84 کشور دنیا ما پروداکت رو فرستادیم، شروع کردیم روی محصول دوم، محصول سوم و چقدر سریع اتفاق برای تو میفته، چون 2013 فروختیش، درسته؟ آره درسته. بگو به کجا فروختیش. آره من کمپانی رو 2013 به لاجیتک فروختم. لاجیتک فروخت. خیلی عجیبه ها. ببین از 2009 تا 2013 من دارم میبینم معمولا تیر تو تاریکی رها می‌کردی. هم از اون مقاله‌ای که ارسال کردی یه اتفاق عجیبه این مدلی برات افتاد، یه پروژه دانشجویی تبدیل به یه همچین چیزی میشه که بعدن تبدیل به استارتاپی میشه که لاجیتک میاد میخره اینو از تو. بله. برگردی عقب، اول اینجا اینو بهم بگو که بازم میفروشیش به لاجیتک یا نه؟ نمیدونم. توی اون شرایطی که بودم و شرایطی که داشتم فروش به نظرم کار درستی بود، ولی اگه شرایطم یه ذره فرق میکرد شاید نمیفروختمش. و از این نظر میگم اگه شرایطم فرق میکرد که من یه مهاجر بودم اون موقع و من روی ویزای دانشجویی بودم. من خیلی رفتم دنبال این که ببینم که میتونم با بیزینس و استارتاپی که خودم شروع کردم میتونم ویزامو عوض کنم یا نه و نمیتونستم. من باید حداقل 10 تا کارمند میگرفتم تا بتونم برای ویزای کارمندی خودم در واقع ویزا میگرفتم و در اون شرایط امکان پذیر نبود. من کاری که کردم این بود که بعد از اینکه فارغ التحصیل شدم اون چند ماهی که داشتم روی ویزای اوپی چی پیش میگن، در واقع بعد از تحصیل در آمریکا یه چند ماهی بهت فرصت میدن که هنوز توی آمریکا باشی و دنبال کار بگردی. من از اون فرصت استفاده کردم و تا جایی که میشد کار کردم روی این کمپانی و تا به روزی رسیدم که من یا باید برمیگشتم ایران، یعنی دیگه ویزام اجازه به من نمیداد که توی آمریکا بمونم، یا باید شرایطی رو پیدا میکردم که ویزامو یه جوری به ویزای دیگه تبدیل کنم، مثلا ویزای کاره، حالا هرچی شما بگو، ویزای کار، ویزای ازدواج، هرچی یه چیزی باید پیدا کنی. نمیتونستم دیگه بمونم توی آمریکا و این شرایط رو با شریکم اون موقع که درک باشه صحبت کردم و اونم میدونست، اون آمریکایی بود ولی با شرایط من خیلی واقف بود. من تصمیم گرفتم شروع کنم دنبال کار گشتن و تونستم کار پیدا کنم. یعنی تنها آپشنی که میتونستم داشته باشم بود که من یک کار دیگه بگیرم به عنوان فول تایم که اون کار برای من تقاضای ویزای کار بکنه و من حالا چون ویزای کار دارم توی آمریکا و دارم از و روی پروژه استارتاپ هم میتونستم کار کنم و شرایط قانونی هم در اون شرایط اجازه به من نمیداد که حتی پول از توی اون کمپانی بردارم. یعنی پول میومد و میرفت ولی من به خودم حقوق نمیتونستم بدم اون موقع، چون مثلا به عنوان دانشجو تا زمان که تو ویزای دانشجویی داری مثلا یک میزان ساعت مشخصی میتونی کار کنی و من خوبی این پروژه بر من این بود که چون من دانشجو بودم و این پروژه دانشگاهم بود داشتم روش کار میکردم زیاد، ولی ازش حقوق بر نمیداشتم چون به عنوان پروژه دانشگاهیم روش کار میکردم. از اون طرفم تا روزی که میشد ادامه دادم. آخرین روزی که واقعا دیگه نمیشد من کار گرفتم و شروع کردم به کار و با اون شرکت اسی جانسون اولین جایی بود که کار گرفتم. باشون هم صحبت کرده بودم، گفتم من یک همچین استارتاپی دارم و خیلی خوشم اومد از شیوهی که اونا با من برخورد کردن که اونا اتفاقا گفتن که خب اوکی اینو پروژه دانشگاهت بوده شروع کردی و خب خیلی اینو یک چیز خوبی میدیدن و چون محصولاتشون با محصولی که من داشتم تولید میکردم در واقع مغایرت و کانفلیکتی نداشت، گفتن که اشکال نداره، تو اون بیزینس رو داری برای خودت، سایدت، فقط توی ساعت کاریت که اینجایی و داری کار میکنی نباید روی اون پروژه کار کنی. از لپتاپ این شرکت نمیتونی واسه اون پروژه استفاده کنی و من خیلی این قضیه برام کلیر شد. شروع کردم کار کردم به عنوان فول تایم توی اسی جانسون. شب که میرسیدم خونه خسته کوفته تازه روی استارتاپ خودم کار میکردم. قسمت خب میتونم خیلی راجع به سختیاش بگم ولی ترجیح میدم راجع به قسمت‌های مثبتش حرف بزنم. قسمت مثبتش این بود که من یه دفعه وارد کورپوریت امریکا شده بودم
و تازه داشتم یه چیزایی رو توی در واقع اسکیل میدیدم، یا توی چیز بزرگتری میدیدم. خواستم ازت بپرسم کار کردن توی استارتاپ کوچیک که از یه پروژه دانشجویی شروع شده با یه همچین چیزی خیلی متفاوته. همونطور که گفتم من قبلش تجربه کار کردن نداشتم، حالا نه جای شرکت بزرگ کار نکرده بودم، خب ولی این به من این تجربه رو داد که یه دفعه توی محیط کار میدیدم که اینا اینطوری مثلا مارکتینگ میکنن، یا اینا اینجوری راجبه مثلا تولید انبوه و فروش محصول دارن فکر میکنن. من همون رو شب می اومدم میدیدم که چجوری میتونم این رو استارتاپم رو اونجوری براش برنامه ریزی کنم، یا چجوری میتونم از اون یاد بگیرم و اونجا روی محصول خودم تأثیر بذارم. همون باعث شد که من از اون طرف هم هرچی که توی کار استارتاپ انجام دادن خب خیلیش به قولی اسکرپیه دیگه، یعنی هی داری برای خودت کار میکنی، از هر دری سعی میکنی یه راهی پیدا کنی. و منی که اون ذهنیت رو داشتم حالا توی محیط کارم خیلی موفق بودم. چرا؟ چون مشکلات یک شرکت بزرگ منو استاپ نمی کرد، باعث نمی شد که من مثلا یکی مثلا میگه خب آخه مدیرت گفته نه مثلا، یا اون آدم اینجوری گفته، من گفتم خب چرا گفته نه، خب شاید به این فکر نکرده، خب ما این، یعنی من میتونستم برم و مثلا یه فکر دیگه ای براش کنم. آره خیلی چیزایی که مثلا نرم بود و انگار برای من دیوار نبود، چون دفعه اولم بود اونجا کار میکنم و احساس میکردم که توی استارتاپ خودم من این کار میکنم، مثلا چرا نشه، خب اینجا میشه دیگه، ما این کار رو میکنیم. اون روحیه رو داشتم، یه جوری بود که این از هر دو طرف به من کمک کرد. یعنی هم باعث شد که کار کردن توی کورپوریت به این کمک کنه که من استارتاپ همو بتونم رشد بدم، از اون طرف استارتاپ داشتن کمک کرد به این که من بتونم فکر و ایده جدید و نوع کار کردن جدید رو توی کورپوریت ببرم. و اون خیلی باعث شد که من مثلا توی مدیران یا حالا مثلا توی محیط کارم هم بتونم خیلی سریع یا پیشرفت کنم یا محبوب بشم و مثلا آدم‌ها از من نظر بخوان واسه کار. خیلی روزای طولانی داشتم، ولی از اون طرف یکی یه بار بهم گفتش که جالبه بعد از اینکه چند ماه اینجایی هنوز لبخند به صورتت داری توی این در واقع اون فشار کاری. ولی من گفتم آخه برای من جالبه، یعنی میدونی این که برام این چالش ها و چیزای جدید برای من خیلی جالب بود، منو به وجد می آورد که من بخوام این مسئله رو حل کنم. برمیگردم به اون که من ریاضی رو بچگی دوست داشتم چون برام حل مسئله بود و حالا برام اینطوری بود که حل مسئله رو هر موقع میدیدم میگفتم خب اوکی من چجوری از ذهن خلاقم استفاده کنم برای اینکه بخوام این مسئله رو حل کنم و اون چالش رو پشت سر بذارم. و خلاصه اون چالش خودش هم خستگی بهم میداد، هم حس رضایت و خوشحالی. به خاطر همین بود که میتونستم شاید با روحیه مثبتی توی جلسات برم و کارو به جلو پیش ببرم. محدودیت‌ها هم فرق می‌کرده دیگه. کسی که تو ایران زندگی کرده، شما هر چقدر که پتانسیل داشته باشی یه سری محدودیت‌ها هست. حالا ممکنه یه بخشش مربوط به تبعیض باشه، یه بخشش مربوط به نبود تکنولوژی باشه، اینکه تکنولوژی روز دنیا رو نداریم معمولا تو ایران، خب فاصله داریم و اینا. مدل محدودیت‌ها فرق میکنه، ولی یه نفر که از ایران اصلا اساسا از خاورمیانه بلند میشه میره یهو خودش تو آمریکا میبینه، در سرزمین موقعیت ها میبینه، مدل محدودیت‌ها فرق میکنه. و اگه پتانسیل داشته باشه مثل تو که داشتی، اصلا یک کوه انرژی اونجا که جابجا بکنه. جدی میگم، چون فرایندی که طی کردی اینو نشون میده، یعنی به سرعت رشد کردی. تو سال 2009 رسیدی اونجا که هنوز گرامر رو هم به خوبی نمیدونی و سال 2013 لاجیتک بهت پیشنهاد داده که استارتاپت رو بخره. پیشنهاد که بهتون اومد برای اینکه استارتاپت رو لاجیتک بخره، چه حسی داشتی؟ خیلی حس عجیبی بود، به خاطر اینکه من میگم سر کار بودم اون روز و در واقع درک شریک کاریم اون داشت هنوز فول تایم روی پروژه کار میکرد، به من تلفن زد و معمولا چون میدونست که من سر کارم و اینا سعی میکرد که مثلا ما هر روز ساعت 6 تا 8 شب با هم جلسه داشتیم. یعنی من صبح تا ساعت 5 کار میکردم فول تایم، 5 تا 6 این بودم که فقط برسم خونه یه چیز کوچیکی بخورم. ما 6 تا 8 هر روز با هم حرف میزدیم که کچاپ کنیم و من 8 به بعد شب رو بتونم به
کار ادامه بدم. معمولا صبر میکرد ولی اون روز صبر نکرده بود، به من زنگ زد. منم گفتم عجیبه درک به من زنگ میزنه، چون معمولا زنگ نمیزد، روز بعد یه چیز اتفاق مهمی باشه. یه صبر میکرد بعد چک میکردی. آره. بعد خب منم میگم چون گفته بودم از لپتاپ اون شرکت استفاده نمیکنم اصلا، یعنی توی روز سعی میکردم که فوکوسم واقعا بزنم روی کار روزم و اون کار اداری. خلاصه وقتی درک به من زنگ زد من رفتم بیرون از اتاق کارم و بهش جواب دادم. گفت ببین یه همچین ایمیلی اومده از طرف لاجیتک و میخوان که با ما حرف بزنن. حالا نگفته بودن میخوان چیکار کنن، فقط گفته بودن که ما راجع به شرکت شما و محصولات شرکتتون تحقیق کردیم و خیلی دوست داشتیم، امتحانشون کردیم، ما میخوایم با شما حرف بزنیم. حالا این حرف چیه؟ خب ما کمپانیمون رو یه جوری هم در واقع پوزیشن کرده بودیم که اسمش همونطور که گفتم TT Design Labs بود. حالا من فامیلم تشکرنیاه، درک فامیلش تارنو بود و گذاشته بودیم که یه دیزاین لب گذاشته بودیم، به معنی اینکه ما میتونستیم پروداکت محصول طراحی کنیم و یه برندی رو زیرش گذاشته بودیم به اسم برند مش و تگلاینش این بود که products that mesh with your lifestyle، که این با محصولاتی که با زندگیش روزمره شما در ادغام میشه. یه شاخش اینطوری گذاشته بودیم، یه شاخه دیگه‌شو اوپن گذاشته بودیم که ما اگه بتونیم پروژه بگیریم از بیرون و مثلا یه کسی میخواد یه چیز محصول جدیدی طراحی کنه، نمیدونه چه جوری دیزاین کنه، ما دیزاین لبیم دیگه. آره خلاصه ما یه ذره گیر بودیم که آیا اینا دنبال اینن که دیزاین ما برای ما محصولات لاجیتک رو براشون طراحی کنیم، اینا از کار ما خیلی خوششون اومده. از یه بخش دیگه اینجوری بودیم که نکنه محصولمون رو میخوان، آخه محصول ما به چه در اونا خودشون میتونن شاید یه همچین چیزی درست کنن. البته بگم ما خیلی سریع کار خوبی که کردیم این بود که پتنت کرده بودیم، یعنی سریع تا دیدیم توی کیک استارت پروژه موفقه ما ثبت اختراعش رو شروع، که پروسه ثبت اختراعش رو شروع کرده بودیم. پتنت نکرده بود ممکن بود کپی شده. بله درسته، کپی شد، خیلی شد، ولی خب دیگه شده بود دیگه. ولی دیگه این چیزی بودش که ما نمیدونستیم چیه و فقط تنها راهش این بود که خب باشه دیگه درک سریع همینا جواب بده، ایمیل رو جواب بده و بگو که باشه ما مثلا فلان روز میتونیم حرف بزنیم. و این حرف زدنه به اینجا ختم شد که گفتن که ما هم محصول رو دوست داریم، یعنی واقعا هم محصول ما رو دوست داشتن، یعنی یه جوری هم هر دو شد، یعنی هم دوست داشتن که محصولاتی که ما طراحی کرده بودیم و چون ما یه سری محصولات هم طراحی کرده بودیم که به اونا نشون دادیم ولی اون محصولات رو هنوز تولید نکرده بودیم، یعنی تازه شروع کرده بودیم، توی مرحله پروتوتایپ ساختنش بودیم. اینا به ما گفتن که خب هم از اونا خوششون اومده بود، هم از این که خب من و درک خیلی با هم خوب کار میکردیم و خیلی میتونستیم کار رو با هم سریع با اینکه یه تیم 2 نفره بودیم ولی خب خیلی کار پیش میبردیم و خب همون هم ارزشمنده برای کمپانیا که بتونن کسایی رو استخدام کنن که به اونجور محصولات، حالا هر چی میخوان، هم علاقه‌مندی، هم میتونی سریع کار کنی، هم افیشنسی داری. آره هم اینم که خب مخصوصا اگه 2 نفر باشن که با هم دارن خوب کار میکنن، ترجیحشون بود که هر دو ما رو جذب شرکت بکنن و خلاصه اینطوری شد که ما هم محصولات رو انگار وارد لاجیتک کردیم. محصول ما یکی از چیزایی که خیلی میگم جالب بود برای من این بود که یه پروژه از دانشگاه شروع شده بود، حالا تولید شده بود، بعد حالا میشد محصول یک کمپانی بزرگ و لاجیتک اومد ما تمام محصولاتمون رو در واقع یه ذره مواد متریالش رو عوض کردیم، یه ذره در واقع چی میگن سطحش رو بردیم بالاتر، کوالیتیشو بیشتر کردیم، چون حالا دستمون یه ذره بازتر بود که محصول اگه گرونتر هم بشه اشکالی نداره، مارجینش یه جور دیگه حساب میشد. آره بعد پکیجینگش بعد میشد عین پکیجینگ های فامیلی لاجیتک و خب بعد پکیجینگش کاملا عوض میشد و اصلا کلا ما محصولاتمون از فکتوری کوچیک خودمون توی چین آوردیم توی فکتوری بزرگتری که مورد قبول لاجیتک بود و محصولاتمون یه دفعه اومد رفت توی در واقع شلف یا طبقه استورهای بزرگی مثل تارگت، مثل بست بای، مثل فنک استور توی اروپا، حتی
آره خلاصه خیلی چیز شد. یه بار من سوار اوبر شدم، خیلی رندوملی حالا شده بود کنفرانس برم این ور اون ور، ولی یه دفعه این که میدیدی یه دفعه حالا محصولت یه دفعه دست یه کسی خیلی رندوملی تو سوار اوبر شدی، بعد میبینی مثلا راننده اوبر داره ازش استفاده میکنه، خیلی یه دفعه حس خوبی داشت. بعد برگردم به اونی که دوست داشتم محصولاتم جهانی باشه یا مثلا محصولاتم فقط توی یک مرز نمونه. دیگه به همون هدف رسیده بودی و بار اول داشتی میدیدیش دیگه. و داشتم میدیدمش خیلی رندوم. حالا میدونستم که خودم تک تک اینا رو اپروو کردم که به 84 تا کشور دنیا اینا شیپ بشه و ناراحت کننده ترین شرطی که یادم اون روز با درک راجبش صحبت کردیم این بود که چقدر حیف بود که نمیتونستم این محصول رو به ایران بفرستم و به عنوان تحریم. آره و چون شرکت خب ما از طریق کیک استارتر خب پول جمع کرده بودیم نمیشد. ایران ما همه چی داریم خانم. آره مثلا یه چند تایی میتونستم با خودم ببرم به عنوان هدیه به دوستا و نزدیکانم بدم، ولی نمیتونستم فروش داشته باشم و خب این خیلی دردناک بود که خیلی پارادوکسه. آره خیلی. و یه جوری دردناک بود که چجوریه که من اگه داخل این مرزم محصولاتم نمیتونه بیرون این مرز بره، ولی اگه بیرون این مرزم بقیه جاها میتونه بره، داره تو اینجا نمیتونه. خلاصه آقا این مرز ما چجوری کارشو درست کنیم که این تبادل انجام بشه. هر سال ایران نرفتی سحر؟ الان 2 ساله، ولی اون موقعی که میگم با یه چمدون رفتم آمریکا، تا زمانی که من تونستم برگردم، یعنی گرین کارتم رو گرفتم، چون تونستم از طریق نشون دادن این مثلا موفقیت هایی که کنفرانس رفتم، بعد تونستم شرکت بزنم سری، شرکت هم سودآور بوده، بعد از اون طرف تونستم شرکت رو به لاجیتک بفروشم، تونستم از طریق EB1 گرین کارت بگیرم. و EB1 میشه گرین کارت نخبگانی میدن، درسته؟ بله یه همچین کاتگوری فکر میکنم extraordinary ability بهش میگن، که خب خیلی از هنرمندا، خیلی از ساینتیستا، ریسرچرها از این طریق میتونن گرین کارت بگیرن. من خدا رو شکر تونستم از این طریق اپلای کنم و گرین کارت بگیرم، چون و دیگه اون چیز این که خب درگیریایی که شاید داشتم سر ویزام الان چیه، الان میتونم کار کنم نکنم، اینجا باید حتما کارمند باشم تا بتونم بمونم، اگه نه. این برام خیلی مهم بود که بتونم این اون موقع برام دیگه مهم شده بود که بتونم اینو. قبلش اصلا نه، قبلش فکر میکردم حالا درسم تمام شه برمیگردم ایران، ولی بعد که افتاده بودم توی شرایطی که الان شرکت دارم نمیتونم برگردم ایران، چون نمیتونم از ایران واسه یه شرکت آمریکایی کار کنم، پس بعد اینجا بمونم. حالا الان اینجا موندم نمیتونم از کشور خارج بشم، پس یعنی دیگه این برام شده بود دغدغه که فقط بتونم دوباره این رو حلش کنم که بتونم از مرز رد بشم، به خاطر اینکه همون که گفتم مثلا نمیتونستم چین برم موقع تولید محصول، مجبور بودم داخل آمریکا بمونم. درک اون کارو کرد و خب گرین کارت به من این فرصت رو میداد که من بتونم دوباره سفر کنم و نگرانی رفت و آمد نداشته باشم و کمپانیمو داشته باشم، کارمو داشته باشم. و خب این پروسه 5 سال و نیم طول کشید، یعنی از روزی که وارد آمریکا شده بودم تا روزی که گرین کارتمو گرفتم. تصحیحش کن، از روزی که فقط برای ارائه کنفرانس وارد آمریکا شده بودی. ارائه مقاله 5 سال و نیم طول کشید. تو این 5 سال و نیم یکی از سختیاش این بود که خانواده‌امو نتونسته بودم ببینم، مثلا برادرم، عموم، یه سری از فامیل اصلا نتونسته بودم ببینم. خدا رو شکر اسکایپ و این فیس تایم و اینا توی این دوره به وجود اومد. یعنی یادمه که من اولین باری که اسکایپ ویدیو کال گذاشت اصلا انقدر جدید بود که من اولین ویدیو کال اسکایپ رو یادمه که بعد پشت تلفن یاد مامانم اینو میدادم که چجوری اسکایپ رو آپدیت کنن که این ویدیو کاله بشه. بعد حالا این یه فیچر جدیده، حالا الان خیلی عادی شده، ولی اون موقع اینطور بود که من اولین بار اصلا رفتم میکشور کنم که خودم ترتمیزم، اینا به من فکر نکنن که من خیلی داره بهم سختی میگذره، اون کم خوابیه نشون داده نشه پشت ویدیو. و خیلی یادمه که هیجان انگیز بود که بتونم مثلا اونا رو با اسکایپ ببینم. ولی خب 5 سال نیم طول کشید که من اومدم برای اولین بار بعد از که گرین کارتمو گرفتم رفتم ایران. یعنی نمیتونستم بیشتر از این دیگه صبر کنم، یعنی به محض اینکه گرفتمش رفتم ایران و خانواده رو دیدم، دوستامو دیدم، رفتم دانشگاه تهران و هنوزم که هنوز خیلی مدیون اون دانشگاه، مدیون اون
آموزشی هم که شاید اونجا دیدم، مدیون استادامم، حتی هم کلاسی هم که فکر میکنم تاثیر داشتن روی لحظه این پروسه‌ای که من داشتم. ولی خب آره دلم واسه اون روزام تنگ شده و امیدوارم که بتونم زودتر دوباره برگردم دانشگاه و ببینم و تجربیاتمو بتونم در اختیار بقیه هم بذارم. بریم بپردازیم به آمازون. الان در آمازون مشغولی. اصلا چجوری مسیرت به آمازون باز شد از این فرایند؟ اینم برام بگو. مسیرم به آمازون چجوری باز شد؟ یکی از همکارایی که داشتم از قدیم خیلی جالب بود. ایشون هم کلاسیم نبود ولی توی دانشگاهی که من درس میخوندم بود، به خاطر همین سال بالایی من حساب میومد و با من آشنا بود از اون نظر. و بعدم توی کمپانی اسی جانسون که کار میکردم، ایشون هم توی کمپانی اسی جانسون کار میکرد. به خاطر همین هیچ موقع با هم مستقیم کار نکرده بودیم ولی همدیگر رو میشناختیم و با کار همدیگر آشنا بودیم. یه روز ایشون به من توی لینکدین به من مسیج داد که و من میدونستم که چند وقتیه که اومده آمازون، اونم از اسی جانسون اومده بود آمازون. با هم یه چند تا پیغام رد و بدل کرده بودیم چون که هر دومون در شیکاگو و ویسکانسین در واقع همدیگر رو میشناختیم. حالا اونم در واقع دوباره مهاجرت کرده بود به کالیفرنیا و میدونستم اونجاست. با هم یکی دو تا مسیج به همدیگه داده بودیم ولی همدیگر ندیده بودیم. اتفاقا ایشون به من توی لینکدین مسیج داد که ببین این تیمی که من توی آمازون دارم کار میکنم دنبال یه دونه آیدی منیجر میگرده که من به تو فکر کردم که مثلا شاید تو دوست داشته باشی این رولو بیای. و منم ازش خیلی تشکر کردم، گفتم آره اتفاقا جالبه. من اون موقع داشتم روی یه سری پروژه دیگه خودم کار میکردم و گفتم که آره من باشون حرف میزنم، حالا جالبه برام. گفت رزومه بفرست. رزومه فرستادم و در همین حین اصلا حالا این دیلی شد. خیلی همون روزایی بودش که میشنیدیم که یک بیماری اومده به اسم کرونا در چین و نمیدونیم چی میشه چی نمیشه و مثلا در اون روزا بود. بعد من قرار گذاشتم که این ریکروتر آمازون عملا به من زنگ زد، با من صحبت کرد و به من گفتش که خب مرحله اولش اینه که تو باید بری با هایرینگ منیجر صحبت کنی و هایرینگ منیجر اگه خوشش بیاد بعد میری برای یک روز کامل مصاحبه کاری. و منم گفتم باشه. اون روزو برای من گذاشتن توی در واقع تقویم. 3 روز قبلش آقا اصلا داستان اومد که کرونا شده و همه 2 هفته از خونه فعلا کار کنن تا ببینیم چی پیش میاد. این آقای مدیرم به من پیغام داد که ببین چون اینجوری شده نه یا آفیس، ما آفیس آمازون گفته 2 هفته فعلا کسی لاکداون. حالا شاید ما بتونیم تو اگه سان فرانسیسکو زندگی میکنی منم سان فرانسیسکو هم دیگر بیرون ببینیم، ولی نه مثلا که خطرناکه، بذار ما اینو عقب بندازیم 2 هفته دیگه. و این در شرایطی بودش که اون موقع اینطوری شد که دیگه هی ادامه پیدا کرد. دیگه 2 هفته شروع شد، حالا 2 هفته دیگه، حالا دیگه اصلا از خونه کار کنین. و داستان حالا دیتیل گفتم خیلی، ولی اینطوری شد که من یه چند ماهی اصلا ازشون نشنیدم. مثلا فکر کردم که اصلا تموم شد، چون که حالا اونام توی این شرایطی بودن که توی این کرونایی کسی رو میخوان استخدام کنن نکنن دیگه. اصلا احتیاج عوض شده بود. اصلا احتیاج عوض شده بود. ولی خلاصه دم آدم گرم. رابرت به من بعد از 2-3 ماه دوباره مسیج داد که ببین ما با توجه به اینکه دیگه نمیریم سر کار و کرونا شده، ما نمیدونستیم چی کار کنیم، چجوری اینترویو کنیم، ولی اگه تو هنوز اوکی که با ما اینترویو بدی، آنلاین اینترویو کنیم، آره بیا آنلاین با ما اینترویو کن. منم قبول کردم و گفتم خب باشه من آنلاین صحبت میکنم. و این حالا جالب اینه که برگردیم به من که طراحی صنعتی خونده بودم. این پوزیشن برای مدیریت طراحای صنعتی بود، یعنی برای طراحی صنعتی، خیلی توی دیپارتمان طراحی صنعتی بود، اینداستریال دیزاین بود. اینا منو برای اینترویو خواستم و من با چند تا مدیر ارشد از دیرکتورهای مختلف دیزاین، از پروداکت دیزاین، از در واقع متریال CMF که میشه در واقع متریال و مواد و اینا، کالر متریال فینیش، با دیرکتورهای مختلف
برای من اینترویو گذاشتن و من باهاشون اینترویو دادم. خب اینها سعی میکنن توی اینترویو راجع به آدم و اینکه علاقش چیه همه چی رو خیلی دیتیل میرن توش و یک روز کامل اینترویو گذشت، اصلا من احساس کردم آخر روز که اصلا مثلا مگه میشه اینقدر سوالای راجع به هر تجربه ایم. بعد به نظر خودم هم خوب پیش رفت، ولی اتفاقا همونجا برام جالب بود که من چقدر راجع به حالا طراحی بر من خیلی جالبه و دوست دارم راجع به طراحی مثلا این لیوان حرف بزنم، ولی بیشتر دوست دارم راجع به این حرف بزنم که چرا این لیوان باید این شکلی باشه، چرا این اصلا چرا ما باید لیوان داشته باشیم. فردای اون روز دقیقاً فرداش یا پس فرداش حالا یکی دو روز بعد ریکروتر به من زنگ زد که ببین من اولین بارمه که میبینم که یه کسی همه بهش A دادن توی اینترویو و همه تو رو برای اینکه ما برای آمازون هایرت کنیم در واقع تامز آپ دادن و گفتن که خیلی خوبه، ولی همه معتقدن که تو، یعنی حالا یا همه یا مثلا یکی دو نفر توی اون لوپ من گفتن که تو بیشتر از اینی که به طراحی صنعت طراحی محصول علاقه، یعنی حالا نه اینکه علاقه نشون بدی، جمله بندی شدم، بیشتر از این که روی اون باشی روی محصولی، یعنی هویت محصولی تا اینکه طراحی محصول، یعنی توجه تو بیشتر به هویت محصول تا به طراحی محصول. و خب شاید تو برای رول پروداکت منیجمنت خیلی بهتر باشی تا اینداستریال دیزاین منیجمنت. ما اینطوری فکر کردیم، خودت نظرت چیه؟ و اینا از من پرسیدن، یعنی گفتن و دوباره جمله بعدی که گفت ما فکر کردیم که شاید اگه تو بیای توی رول مدیر طراحی صنعتی یا مدیر طراحی حوصلت ممکنه زود سر بره، مثلا یکی دو سال دیگه. مثلا رول استراتژیک تری برات تعریف کردن. آره یعنی و خیلی برام اتفاقا جالب بود که چقدر اینا قشنگ منو شناختن، چون اگه دقت کنی من درست از طراحی اومده بودم، ولی من درست اینداستریال دیزاین برام یه طراحی محصولی قسمتیش بود، ولی من دیگه رفته بودم راجع به اینکه من چجوری یه کمپانی بسازم، چرا این محصول باید وجود داشته باشه. اینکه من فقط بخوام روی طراحی محصول نظر بدم محدوده کوچیکی بود برام، به عنوان اینکه من بیام روی کل پروداکت نظر بدم، از اینکه چرا این پروداکت اصلا باید باشه، کاستومرش کیه. یعنی از سنجش نیاز تا نحوه پاسخ به اون نیاز رو بهتر میتونستی مدیریت بکنی. آره درسته؟ یعنی چون رول پروداکت منیجمنت اینطوریه که تو از ایده، یعنی که چرا اصلا یک محصولی باید وجود داشته باشه رو باید ببینی تا اینکه اون محصول رو به مرحله تولید برسونی و تولیدش بکنی. یعنی باید بتونی پروداکت منیجر همیشه پروداکت رو لانچ میکنی، یعنی لانچ پروداکته که انگار تو میگه خیش مثلا پروداکت اومد، چون بقیه‌اش همش داری میدوی، ولی اون لحظه است که خیلی خوشحالت میکنه، میگه اون ایده‌ای که اون روز اول یه ایده بود حالا ساخته شد. طراحی صنعتی یا طراح توی کمپانی‌های بزرگ توی آمازون و لاجیتک و کمپانیایی که من کار کردم رولش اینطوریه که در واقع پروداکت منیجر میاد بهش میگه ببین من میدونم چه لیوانی چه چیزی میخوام، اینو میخوام، obviously یه پروژه‌ایه که تو باید نظرخواهی هم بکنی، ولی اینطوریه که ما دیگه میدونیم ما میخوایم یه مثلا لیوانی طراحی کنیم برای مثلا کودکان 3 تا 7 سال، اینقدر حجمش باشه، اینقدر وزنش باشه، آره و مخاطب کودکه، تو بدون که این رو کودک مثلا قراره بندازه تو کیفش ببره مدرسه. خب دیگه طراحی صنعتی براش یک صورت مسئله تعریف شده و من برام جالب بود که حتی این صورت مسئله رو من طراحی کنم، نه من تعریف کنم که صورت مسئله چیه، نه که فقط صورت مسئله رو بشنوم و حالا براش طراحی کنم. و خب این من رو برد توی محدوده پروداکت و به عنوان پروداکت منیجر. خلاصه ازم پرسیدن که تو میخواید برای این رول طراح صنعتی مدیر طراح صنعتی وارد آمازون بشی یا خودت هم ترجیحت اینه که بری تو رول پروداکت منیجر؟ ما فکر میکنیم شاید تو واسه پروداکت بهتری، ولی واقعا گفتن اینو بهم گفتش که میتونی انتخاب کنی و اگه تصمیمت اینه که
پروداکت ما میتونیم که تو رو بذاریم توی لوپ اینترویو واسه رول پروداکت. اصلا یه داستان دیگه بود. خلاصه منم فکر کردم که شاید این مؤدبانه به من گفتن نه مثلا. جدی اینجوری فکر می‌کردی؟ واقعا اصلا اون لحظه نمیدونم چرا پیش خودم گفتم آره اینا شاید خوشش اومده ولی خب مثلا یه کس دیگه ای رو دارن، شاید یه کس دیگه رو مثلا میخوان بگیرن و حالا اینم به من گفت ما میفرستیمت ولی خدا میدونه کی بشه و اینا دیگه. منم مثلا هم خوشحالم نه ولی خیلی فکر نکردم که این چجوری میشه. 2 روز بعد دوباره یه ریکروتر دیگه به من زنگ زد و گفتش که ببین فلانی به همون شماره تو رو داده و من این دفعه از تیم پروداکت دارم به زنگ میزنم و میخوام که بری توی اینترویو این، چون که همه اونجا تو رو در واقع ریکامند کردن. و من دوباره رفتم توی لوپ یه روز دیگه با آمازون اینترویو دادن از صبح تا شب برای رول پروداکت منیجر. خب واقعا اینترویوش فهم که الان بعد دیگه فایننس اینترویو میدادم، یعنی مثلا با تیم اپریشن اینترویو میدادم با تیم‌های مختلف. منجر شد به اینکه من رو برای رول پروداکت منیجر، سینیور پروداکت منیجر توی آمازون استخدام کردم. و منم اون موقع شرایط اینطوری بود که میگم حالا دیگه اوایل مثلا یه جون جولای بود، یعنی 3-4 ماهی از کووید گذشته بود ولی یه شرایط آنستیبلی بود اون موقع شهره و من فکر کردم که چقدر خوبه که من بتونم جوین یه کمپانی بزرگی مثل آمازون بشم، یاد بگیرم. خیلی برام جالب بود که کمپانی آمازون هم خیلی سریع رشد کرده بود و توی اون شرایط کووید که خیلی همه چی آنون بود بتونم توی کمپانی مثل آمازون کار کنم. اینطور شد که با تیم آمازون جوین شدم و الان 5 ساله که اونجا. یکی پیچیده ترین سازمان های دنیاست در مدیریت محصول آمازون و باید همزمان بین کاستومر، تکنولوژی و بیزنس یک همخوانی ایجاد بکنی. آره. این چجوری مدیریت میکنی؟ من چیزی که دوست دارم توی آمازون اینه که ما بهش میگیم کاستومر ابسس، یعنی فرهنگ کاریتونه دیگه. آره، یکی از لیدرشپ پرینسیپل ها اینه که باید آدم کاستومر ابسشن. آره دقیقاً، باید بتونید عاشق این باشی که ببینید مشتری چی میخواد، خیلی مشتری محور باشی. حالا برگردم به یه جمله که یه ذره قبل‌تر گفتم. وقتی من داشتم طراحی صنعتی طراحی میخوندم من رفتم سراغ یوزر سنتر دیزاین، یعنی اونم همینطور بود، یعنی من یوزر بعد میذاشتم در مرکز توجهم. و الان اینجا توی آمازون مشتری میشه همون کاربر رو در واقع. بخاطر اینا بر من خیلی شیرینه که من همه چی رو باید از نظر دیدگاه مشتری ببینم و بتونم حالا از نظر دیدگاه مشتری بدونم که مشتری چی میخواد، 2 سال دیگه چی دوست داره داشته باشه، به این فکر کنم که و همین که ببینم تکنولوژی الان چیه ولی تا 2 سال دیگه کجا پیش میره و اینکه بتونم این رو تبدیل کنم به یک بیزینس کیسی که برای آمازونم میک سنس کنه به قولی و یعنی بتونه پول دراره، یعنی یه بیزینس تبدیل به پروداکتی بشه که برای آمازون داره پول در میاره. و خود من برام این مچ کردن این چیزا خیلی برام جالبه و دوست دارم این کارو و آمازون هم احساس کنم بهترین جاست. خیلی چالنجینگ، خیلی چالشه ولی یه چیز خوبش اینه که میگم من خیلی با مشتری و میتونم از مشتری خیلی چیز یاد بگیرم. یعنی خیلی ما همیشه توی آمازون، حالا اگه حتی به کاستومر سرویسش هم زنگ بزنی، خیلی همه سعی میکنن هوای مشتری رو داشته باشن و اینکه من میتونم از اون بک‌گراند یوزر سنتر دیزاین و ایموشنال دیزاین هم استفاده کنم برای اینکه یک ایده رو الهام بگیرم از یه چیزی و از یک صحبتی که مثلا مشتری کرده و این رو تبدیل کنم به یک فیچری برای پروداکت. خیلی خیلی راضیم، یعنی اگه بتونم این کار بکنم اون روز خوب منه. کاری که میکنیم داده محور، دائما باید این دیتا دم دستت باشه و بهش فکر بکنی. یه موضوع دیگه که به ذهنم رسید ازت بپرسم اینه که کار تو آمازون رسما یعنی مدیریت تیم‌های چند ملیتی با فرهنگ‌ها و شاید حتی مهارت‌های متفاوت. این خودش خیلی چالش بزرگیه. بزرگترین درسی که از کار تیمی تو آمازون گرفتی تا امروز چی بوده؟ بیشترین چیزی که فکر میکنم خیلی به من یاد گرفتم این بود که چجوری بتونم گوش بدم
و در واقع اون هوش اجتماعی خیلی به آدم کمک میکنه، چون آدم همونطور که گفتی با فرهنگ‌های مختلف میان توی آمازون کار میکنن. شاید بهترین اتفاق میتونه این باشه که لاقل کسایی که دارن دور برت کار میکنن لاقل یه ادویکیشنی توی دانشگاه‌های بین‌المللی داشته باشن. در اون شرایط آدم‌ها یاد گرفتن آردی توی دانشگاه با آدم‌ها و کالچرهای مختلف کار کنن. مثلا خود من توی دانشگاه خب با درک وقتی کار می‌کردم آمریکایی بود و اکثر همکلاسیام حالا یا کره‌ای بودن یا چینی بودن یا برزیلی بودن، اروپایی بودن. خب اینو یواش یواش آدم یاد میگیره، ولی بیشترین شاید چالش این باشه که بتونی یاد بگیری که گوش بدی. هم آدم از بک‌گراندهای مختلفن از نظر فرهنگی، هم از بک‌گراندهای مختلفن به معنای ادویکیشن. مثلا یکی که مهندسی خونده خیلی داره سعی میکنه پروداکت رو به سمت تکنولوژی پیش ببره، ممکنه تیم دیزاین مخالف باشه به خاطر اینکه میگه این کار بکنیم دیزاین محصول زشت میشه. اون یکی یک چیز دیگه میگه، اون یکی مشکلش اینه که خب اصلا چنین چیزی آیا میتونیم مانیفکتچرش کنیم یا نه، اصلا سخت میشه، قیمت میره بالا. وقتی قیمت ساخت تولید بره بالا بعد من باید جواب تیم فایننس رو بدم چون حالا دیگه نامبرا میک سنس نمیکنه. خب یه چیزیه که باید بتونی همه رو بخونی، گوش بدی و بتونی یه جوریه که من یاد گرفتم که چجوری اجازه بدم همه حرف بزنن و من گوش بدم و بعد بتونم همه اینا رو تحلیل کنم و بعد یک پروپوزالی ارائه بدی که حالا بعضی وقتا همه راضی ان، بعضی وقتا بالاخره یه عده ناراضی ان و دیگه همیشه هم که نمیشه همه رو راضی نگه داشت. ولی تنها جوری که میتونی همه رو راضی نگه داری اینه که برگردونیش به اون چیزی که مشتری میخواد. برگردی بگی که قرار پول بده بخره دیگه. بر اساس دیتا وقتی میگی که ما هممون قرار کاستومر ابسس بشیم، آیا ما محصولی که داریم میسازیم آیا واقعا مشتری چنین فیچری رو میخواد؟ آیا حاضر براش پول بده اگه مثلا من این تکنولوژی خیلی بالاتر رو بذارم توی محصول، یا اینکه فعلا فقط دوست داره راجبش بشنوه هنوز حاضر نیست براش پول بده؟ اینا یه چیزاییه که باید توی در حین کار کردن مرتب حواست باشه. و چی میگن، یکی به من میگفت، یه منتوری داشتم، یه راهنمایی داشتم، من میگفتش که کار پروداکت منیجر اینه که در روز 100 تا تصمیم بگیره، ولی باید حواست باشه که این 100 تا تصمیمی که قراره در امروز بگیری چیا تصمیمای مهمتری هن که بیشتر انرژی تو بذاری برای اونا، چون decision fatigue بالاخره anyway at some point میاد سراغ آدم. یه نکته خیلی جالب دیگه که وجود داره اینه که همون که آدما وقتی از فرهنگ‌های مختلف میان توی یک محیط کاری اینه که بتونی اونا رو بشناسی و برای من به شخص خیلی همیشه جالبه که راجع فرهنگ اونا بدونم. حالا فرهنگ‌ها یه چیزی یه بخشش میاد راجع به این که خب مثلا هندیا مثلا هولی رو سلبریت میکنن، چینیا چاینیز نیو ایر دارن، خود من که پرژینم همیشه توی آمازون سعی میکنم که نوروز رو برای ایرانیا جشن بگیرم. خب همونقدر که جشنامون متفاوته، جورای مختلفی داریم سال نو رو جشن میگیریم، تاریخ‌های مختلفی سال نو رو مثلا جشن میگیریم. خب فکر کردن راجع به یک موضوع ساده‌ای مثل سال نو این میتونه یک بک‌گراند دیگه ای رو برای آدم بیاره توی ذهن. و خب یه کاری که من خیلی دوست دارم اینه که مطمئن شم که تیم به یک چیز فکر میکنن، یعنی تعریف کنیم که ما منظورمون از این کار چیه. یه جوری اینطوری که میگم یه بخشش اینه که مثلا من میگم که من اینجوری این کار رو انجام میدم یا من نظرم راجع به این کار اینطوریه، تو چه جوری فکر میکنی؟ مثلا تجربیات تو، یعنی یه چیزیه که برش میگردم به تجربیات. چرا؟ چون یک فرهنگی که حالا کلا در کورپوریت امریکا وجود داره اینه که ما خیلی باید به فرهنگ‌های مختلف احترام بذاریم، یعنی هر کسی با یه زبانی، با یه دینی، با یه بک‌گراندی داره میاد. این که کار راجع به کاره، دلیل نداره حالا فرهنگ من اینجا چه مورد کوئسچن قرار بگیره چه valuable بشه. یعنی من قرار نیست که بگم یه کسی چون مثلا آمریکاییه پس اون بیشتر از من میدونه، نه. و اونم قرار نیست بیاد اینو بگه چون این آدم ایرانیه یا مثلا این آدم مال یه کشور دیگه است. اگر یک همچین چیزی ببینی خب دیسکریمینیت
میشه و خب اصلا چیز خوبی نیست توی سازمان ها و اصلا کلا توی فرهنگ اصلا پسندیده نیست. به خاطر همین حتی اگه مثلا یک چنین چیزی هم درون مغز یک آدمی شکل بگیره، هیچکس راجبش صحبت نمیکنه. اگه صحبت بشه، بیان بشه، خیلی بد میتونه بشه و HR کمپانی میتونه، هیومن ریسورس کمپانی میتونه برخورد انجام بده. ببین من 2 تا پرسش دیگه ازت دارم که یکی از مهمترینشون برمیگرده به تبعیض جنسیتی، چون تو داری توی یکی از پیشروترین پابلیک کمپانی‌های دنیا کار میکنی الان. ممنونم. اونجا برخورد با کلیشه ها و تبعیض‌های جنسیتی برای زنان شاغل تو حوزه تکنولوژی چجوریه؟ چون این موضوعات رو تو ایران ما زیاد میبینیم. تو مدت هاست که تو ایران کار نکردی، یعنی تا اون موقعی هم که ایران بودی دانشجو بودی رسما، یعنی وارد محیط کار نشده بودی. خب به وضوح این موضوع مشخصه که تو ایران هست این موضوع و شاید در اسکیل کوچیکتر هنوز در همه جای دنیا هست. یعنی برخی از مشاغل و برخی از سمت‌ها رو، نمیگم حالا در اروپا و امریکا هم غیر ممکنه که خانم‌ها اشغال بکنن برخی از این موقعیت‌ها رو، ولی خیلی کمه تعدادش. به من بگو تجربه تو از این موضوع چی بوده؟ آیا با کلیشه‌های جنسیتی و تبعیض جنسیتی تو آمریکا مواجه شدی تو این مدت که کار می‌کردی یا نه؟ اگه شدی چجوری بوده؟ نه راستش خیلی خودم به شخصه این احساس رو نکردم که به خاطر اینکه من زنم الان نمیتونم یه کاری رو انجام بدم. یعنی شاید اینجوری بهت بگم، خودم برای خودم این قضیه رو حل کردم. یعنی اگر که این مورد وجود داشته باشه من نمیخوام ببینمش، چون اگه ببینمش اون وقت یه مانع میشه برای من. من سعی میکنم واقعیتش مانع ها رو حتی اگه که میبینم، یعنی میدونم یک همچین مانعی وجود داره، توی ذهنم توجه هم رو به اون مانع ندم، چون هر چقدر به اون مانع توجه کنی بیشتر مانع دیده میشه. در صورتی که اگر توجه هم رو به یک افقی بذارم و به اون مانع ندم، چیزای دیگر رو ببینم، همیشه میتونم اون وقت دیگه از اون مانع رد میشم، یا اصلا از کنارش رد میشم یا از روش میپرم. یعنی کمتر برام یک صد میشه و چیزم این بوده، طرز برخورد من این بوده. چه بسا که حتی تو ایرانم با اینکه اینا رو میشنیدم برام من یه همچین حالتی بود. یعنی اینجوری نبود که واقعیتش همون پامنار رفتن، خیلی ها میگفتن که بابا یه دختر پا نمیشه بره پامنار، یه دختر پا نمیشه بره میدونه شوش توی کارگاه آهن و چوب چونه بزنه. ولی من اینو نمیدیدم برای خودم. یعنی میگفتم خب چرا نه، بالاخره یکی باید بره که اون وقت دخترای بیشتری برن. شاید چون هیچکی نرفته همه میگن دختر نمیره. من اون موقع اونطوری فکر میکردم، حتی تو ایرانم بودم، الانم یه جورایی همینطورم. میتونم بهت بگم که آره خوشحال نیستم از این که وقتی بعضی وقتا توی یک سری از جلسات میشینم تنها زن اون جمعم. حتی تو آمریکا؟ آره حتی تو آمریکا و توی آمازون. من الان خیلی وقتا کارم اینطوریه که منم و همکارهایی که همشون مردن و خیلی جلسات احساس میکنم که واقعیتش بخوای بعضی وقتا احساس میکنم شاید این فشاریه که رو منه شاید واقعی نیست، ولی اون چیزی که من حسم میگه بعضی وقتا اینطوری حس میکنم بیشتر باید زور بزنم شاید، چون که الان اونا چند تا مردن مثلا چه میدونم یک صداتر، شاید یک جورتر فکر میکنن. چون شما نگاه کنی ببین مثلا میگم یک پروداکت من شاید بخوام از دید کاربر ببرم جلو، یه وقتایی مثلا میام از تکنیک استوری تلینگ استفاده میکنم و اون تکنیک استوری تلینگ بعضی وقتا باید سعی کنم به اون اگزیکیوتیو لیدرشیپی که همه مردن نشون بدم که بابا یک بچه یا یه دختر یا یک خانم چجوری از این محصول استفاده میکنه، چون اونا همشون دارن به دید خودشون اون محصول رو میبینن. فکت بیس هم همه چی میبینن. فکت بیس و فکت بیس از دید خودشون و تقصیر کسی نیست. همه ماها تجربه شخصیمون اولین چیزیه که میاد سراغمون برای اینکه یک چیزی رو فرم بدیم و من باید این رو یادآور کنم و بیشتر شاید بعضی وقتا تلاش کنم و زور بزنم. این شرایط میگم خوشحال نیستم، خیلی دلم میخواد توی خیلی از جلسات صدای بیشتری داشته باشم به عنوان یک زن. چند تا زن اصلا توی جلسه باشن همیشه یک چیزی به آدم میده که خب ما میتونیم
حس بهتری بهم میده دیگه، خوشحالترم میکنه. ولی خب این قضیه وجود داره متاسفانه هنوز که هنوزه اکثریت VP ها و دیرکتورها بیشتر مردها هستن تا زنها، با اینکه خیلی کمپانی‌ها دارن سعی میکنن که این قضیه رو یه جوری توازن برقرار بکنن. یا خانمایی که میبینن و مثلا دارن خوب کار میکنن و پروموت کنن، یا مثلا یه رولایی که باز میشه مثلا نگاه میکنی میبینی همه تیم مثلا آقایونن، شاید مثلا HR بگه که مثلا دیگه مثلا بهتره که یه خانوم بیاد واسه این رول که تیم دایورسیتیش به قولی برقرار بشه. ولی خب همچنان هم پیدا میشه تیمایی که همه مردن، هنوز هیچ زنی تو اون تیم حرفی برای زدن نداره. هست هنوزم پیش میاد، شاید کمتر باشه. مثلا من فکر کنم شاید حتی کمپانی با کمپانی هم فرق داشته باشه. مثلا من توی اسی جانسون که کار میکردم شاید فکر کنم تعداد خانم ها توی لیدرشپ حتی خیلی بیشتر بود. خب توی تکنولوژی و توی مثلا شاید آمازون این قضیه رو کمتر میبینم. ولی این کمپانی بزرگ آمازونه، یعنی خیلی به خاطر همین واقعا تهش برمیگرده به کالچر تیمی که توش کار میکنی و اون کالچری که خودت به عنوان یه مدیر واسه تیمت میسازی. یعنی این اون کاریه که من میتونم بکنم. از دست من اون کاری که از دست من الان برمیاد اینه که سعی کنم تا جایی که میشه اینکلوسیو باشم، به فرقی ندم بینی که کی از چه بک‌گراندی داره میاد، تا جایی که میشه در واقع دایورسیتی رو رعایت کنم، حالا چه از نظر زن و مرد، ریشیو زن و مرد، چه از نظر ریشیو کالچرهای مختلفه. مثلا آرش جان شما رو میبینم ممکنه ناخودآگاه به خاطر اینکه ایرانی هستی باهات گرمتر برخورد کنم و خب این اتفاق ممکنه تو محیط کار هر چقدر تو بگی ناخودآگاه، ممکنه ناخودآگاه اتفاق بیفته. یک مدیری که مثلا خودش از یه فرهنگی اومده ممکنه ناخودآگاه آدم‌هایی که توی تیمش با اون فرهنگ بزرگ شدن و اولویت بده و خب این منصفانه نیست واسه یه تیم. یعنی همه باید خیلی سعی کنن که یادآوری کنن به خودشون که به عنوان یه مدیر خوب اون کسی رو پاداش بدن که داره توانمندتره، نه بر اساس اینکه چون من خارج از میتینگ جلسه که تمام میشه میتونم باش فارسی حرف بزنم، جلسه که تمام شد بگم با هم یه چایی بخوریم. نه خب نباید بر این اساسا باشه. واقعا از دانشگاه تهران طراحی صنعتی شروع کردی، یک محصول دانشجویی رو تولید کردی و بعد تبدیل شد به یک استارتاپ و یک کمپانی بزرگ خریدش و الان مدیر ارشد تو آمازون هستی. پرسشم ازت اینه که خودتو موفق میدونی؟ سوال قشنگیه. به نظرم موفقیت توی ذهن آدمه. یعنی هر لحظه آدم باید موفقیت رو بر خودش تعریف کنه. من میتونم بگم که توی دل خودم خوشحالم از تجربه‌ای که توی این زندگی داشتم تا الان. بعضی وقتا موفقیت یعنی این که فقط شواب کردن، یعنی فقط بری و بقیهش میاد. مثلا یه زمانی برای من موفقیت این بود که فقط من این مقاله رو یه جوری انگلیسی بنویسم سابمیتش کنم. اون برای من موفقیت بود اون روز. برام مهم نبود که نتیجهش چی میشه. موفقیت برای من بود که من بتونم شواب کنم، اینو به اینجا برسونم. و بعدش وقتی بیشتر میره، خب این برای من موفقیت بیشتر میشه و اون وقت میتونم بگم آره هم در اون لحظه موفق شدم، هم بقیه‌اش دیگه هرچی اومده جداست. زمانی که توی دانشگاه بودم موفقیت برای من این بود که این پروژه درسی کلاس رو درست انجام بدم. اون برای من موفقیت بود. ولی وقتی من اون رو برای خودم تعریف کردم، به بهترین نحو انجام دادن، بقیهش برام اومد و خب آره میتونم بگم در اون زمینه موفق بودم. و میدونی چرا میپرسم؟ معمولا از آدمایی که به زعم عموم موفقن این پرسش رو مطرح میکنم، به خاطر اینکه سه جنبه متفاوت داره. یعنی موفقیت یه مفهومیه که نمیشه یه تعریف واحدی براش داد. خیلی موافقم باهات. یه تعریف فردی ممکنه داشته باشه که آدم وقتی میتونه به خودش بگه موفق، یک همخوانی بین اون چیزی که میخواسته و اون چیزی که به دست آورده ببینه.
چیزی رو میخواسته و بعد بهش رسیده. این در قامت فردیه. تو قامت اجتماعی چیزی شبیه به تطابق با معیارهایی میشه که دیگران برات تعریف کردن، ولی تو ساحت فلسفی نزدیک این چیزیه که میگی. یک فرایند مداوم رشد و معنا بخشیدن به زندگی میتونه یک تعریف فلسفی برای موفقیت باشه. قشنگ گفتی. برای همین دونه دونه میپرسم از آدمایی که به یه نقطه‌ای میرسن که خب از منظر عمومی یکی تو جامعه از بیرون که بهشون نگاه میکنه موفق میبیندشون. یعنی خب الان وقتی از یه دختر ایرانی بپرسی که موفقیت رو برای تعریف بکنه، وقتی گفتگومون رو ببینه احتمالاً ممکنه موقعیتی که توش داری رو موفقیت تصور بکنه و ببینه. در صورتی که خب مرسی. پرسش بعدی که ایجاد میشه باید ازت بپرسم اگر توی موقعیت کنونی خودت رو موفق میدونی، چون احتمالاً به اون تعریف فلسفی نزدیکتر بوده روند زندگیت، تو دائما در حال رشد بودی و اتفاقا خیلی عجیبم به هایپ میکرده مرسی رشدت. پرسشم ازت اینه که چند درصد از موقعیت کنونیت رو مدیون زحماتی که کشیدی میدونی؟ چند درصدش رو بر حسب اتفاق و شانس میدونی؟ راستش احساس میکنم بیشترشون تلاشه بوده. یعنی یه ذره حالا شانس یه چیزیه که آدم یه ذره میگید اگه زمانش درست بوده باشه، یه اتفاقا یه ذره جلو عقب بشه، با اون موافقم. یعنی زمان مناسب هر کاری، یعنی شاید اگه اون ایده رو من مثلا 5 سال بعد میخواستم بزنم ناموفق میبود کاملا. و من یه ایده دیگه ای رو چند سال پیش اتفاقا شروع کردم روش کار کردن و اون موقع خیلی به نظرشون اومد که مثلا چیه این چیز خاصی نیست و منم شاید اون چیزی نیسته دیگه ادامه ندادم. اتفاقا چند شب پیش شامی داشتم میخوردم با یکی از دوستان، بعد این به من گفت ببین راستی اون روز تو اینو میگفتی ما الان تازه میفهمیدیم چقدر مثلا زود بود و چون شاید زود بود به نتیجه نرسید. تایمینگش شاید الانه. یعنی اگه الان من اون حرف چند سال پیشم شروع کنم بزدن یه ذره اوضاع فرق کنه. میخوام بگم که موفقیت خیلی هم لحظه‌ایه، هم تعریفش رو آدم باید خیلی بدونه. یعنی من میتونم بگم که توی این کار موفق بودم، توی درس خوندنم موفق بودم، توی به قول تو پیشرفت شخصی شاید بخوام بگم که من موفقم. شاید از نظر این که بخوام بگم من یک دختر موفق واسه خانواده‌ام باشم، نمیدونم اینو. چرا مسلما پدر مادرم میگن که خوشحالن از این که من این موفقیت‌های شخصی رو پشت سر گذاشتم، ولی شاید از دید اونها من از دید خود من برای اونا اینطوری هم که بابا من خودتو صرف خانواده کردی. آره من وقتی برای خانواده‌ام اونقدر نذاشتم. مثلا حالا در این چند سال 10-12 سال من مثلا در سال حالا هر چند سال یه بار خانواده‌ام بتونم ببینم و خب از اون نظر شاید آدم میشه خودش بگه که نه من اون دینی که یا شاید اون چیزی که میخواستم اون وقتی که میخواستم برای خانواده‌ام بذارم و نذاشتم و شاید از اون نظر موفق نیستم. شاید یه دختری که توی ایران الان نشسته و دلش میخواد که دنبال آرزوهاش بره، پیشرفت‌های شخصیش بره، 100% بهش میگم که برو حتما و شاید امیدوارم که این گفتگویی که من و تو الان داریم بتونه براش الهام بخش بوده باشه که ادامه بده و موفقیت رو کوچیک کوچیک برای خودش تعریف کنه و این رو ادامه بده. ولی شاید از یه نظر کسی که اصلا نمیخواد کار کنه به عنوان یک زن، شاید دوست داره که توی خونه باشه و براش موفقیت اینه که یک بچه‌ای رو رشد بده، اون آدم موفقیت رو برای خودش و شرایط خودش داره تعریف میکنه و شاید از دید اون آدم ممکنه من موفق نباشم و به نظرم موفقیت یه چیزیه که هر کسی برای خودش تعریف میکنه و اون مسیریه که میخواد توی زندگیش برای خودش پیش بره. پس من توی اون مسیری که خودم برای خودم تعریف کردم خوشحالم و توی این مسیر احساس میکنم موفق بودم و امیدوارم که آدم ها هر کسی بتونه با خودش راحت کنار بیاد که بگه آقا من این مسیر رو انتخاب کردم، موفقیت توی این مسیر چیه؟ چرا؟ چون من اگه قرار باشه
موفقیت یک مسیر دیگر رو با موفقیت مسیر خودم بسنجم، اصلا 2 تا چیز متفاوت میشه. آخه خیلی سخته اینی که میگی، چون ما معمولا دنبال چیزایی میگردیم که نداریم. یعنی ما همیشه چشممون به دنبال به دست آوردن چیزهایی که نداریم. درسته. حالا ورای این که اون چیزه میتونه چقدر تو زندگی من تأثیر بذاره یا نذاره، برای همین وقتی که توی مسیر قرار داریم به بیرون دائما نگاه میکنیم، یعنی دائما به انتخاب خودمون هم شک میکنیم و ممکنه برای دیگران امتیاز بیشتری قائل بشیم. اگه یه آدمی باشیم که از صبح تا شب داره جون میکنه و کار میکنه به این فکر میکنیم که خب بابا اون اگه من اون مسیر رو انتخاب کرده بودم که خب این الان داره یه بچه بزرگ میکنه و خب رویای خودش رو تو اون بچه میبینه، خیلی کمتر از من تحت استرس، نه که نباشه حتما اونم تنش داره، ولی تنش‌های کار تو آمازون نداره، یه مدل دیگه است. و اون ممکنه الان گفتگو رو نگاه بکنه بگه من چرا دارم بچه بزرگ میکنم و میتونستم اونجا قرار بگیرم. یعنی دائما همیشه به چیزایی نگاه میکنیم که نداریمش. آره میگم یه چیزی که آدم مسیر دیگه، فقط میگم آدم باید بدونه که من این مسیر رو انتخاب کردم، این مسیر موفقیت یعنی این، تعریفش هم اینه. و شاید بد نباشه آدم وقتی که داره یک مسیر رو میره موفقیتش رو برای خودش بنویسه، بگه من 3 سال دیگه میخوام این برای من موفقیته، من اگه این کارو بکنم یعنی موفق. یعنی یه روزایی میگن مثلا میگی که آقا من اگه 10,000 قدم وردارم یعنی موفقیت امروز من. خب ولی یه روزی اگه مریض باشی موفقیت برای تو 2,000 قدمه، 10,000 قدم نیست. آدم باید در لحظه به لحظه شرایط خودش رو بسنجه و بتونه اینا رو به قول اجاست کنه و اگر نه آدم به قول تو چشش همش دنبال یه چیز دیگه است و میمونه، غافل میشه از این که بخواد لحظه های کوچیکی رو که میتونسته براشون خوشحال باشه خوشحالی کنه. حالا گفتم خوشحال، یه دوستی داشتم که این موفقیت براش خوشحال بودن بود. یعنی میگم تعریف هر کسی یه جوری. این میگفت من اصلا به این فکر نمی کنم که الان نتیجه این کار، من میگم آیا من برم اینجا خوشحال ترم یا برم اونجا خوشحال ترم، این کارو کنم خوشحال ترم یا اون کار کنم یعنی اینو میسنجی 2 تا چیز رو. دوستت از هممون بیشتر لذت میبره مطمئنم. آره خیلی دوست شاد و خوشحال و ما همچنان حتی در مسیر کاری و زندگیش هم خیلی موفق، دندون پزشکه. ولی میگفت مثلا من میگم آقا من این خوشحالم میکنه یا نه. خب دیگه به این که اصلا آقا من اینجا بردم نبردم، مثلا مدال گرفتم، اوارد گرفتم، موفق شدم، چقدر پول در میارم، براش مهم نیست. یکی فقط براش این مهمه که میگم چیزای مختلف، ولی آدم اگه موفقیت خودش برای خودش تعریف کنه بعد میبینه که خیلی از آدم‌هایی که خودشون رو موفق نمیبینن و نمیدونن بعد اون وقت پیش خودشون میگن نه بابا من آدم موفقیم، من اصلا اینو میخواستم از زندگی، من موفقم چون اون چیزی که میخواستم به دست آوردم. آقا من تصمیمم این بوده که مثلا توی خونه باشم همیشه، اصلا سر کله نزنم با یه سری آدم و این موفقیت برای من. آف کورس این موفقیت و برای یکی دیگه ممکنه این متفاوت باشه. این نکته کلیدی سخت گوشی براش موفقیت. نکته کلیدی که تو این حرفت هم هست اینه که معمولا دنبال این هستیم که چیزایی که نداریم رو بخوایم، ولی همیشه موقعیت جذاب رو میبینیم، یعنی اون آدمه رو میبینیم ولی لحظه‌ای برای داشتن اون موقعیت به این فکر نمی‌کنیم که آیا اون تنش‌ها رو هم حاضر هستیم تحمل بکنیم یا نه. آره. یعنی مشقت‌هاش رو نمی‌بینیم. 2 تا پرسش خیلی کوتاه هم دارم. اگر انتخاب داشتی که در گذشته زندگی بکنی یا در آینده، انتخابت کدوم بود؟ در آینده. چرا؟ چون نمیدونم که چجوریه. یعنی حس کنجکاویت باعث میشه. اگه با یک دکمه میتونستی یه چیزی در جهان رو تغییر بدی، خب چی بود؟ فکر کن بهش. اصلا فکر نکردم. میگم من که گفتم که زودتر من این مرزا رو برمی داشتم. آقا من مرز نمیخوام. جدی هنوز به این نتیجه رسیدی که باید برداری؟ اگه یه دکمه میتونستم بزنم که این مرزا یه دفعه. آشوب بعدش چیکار میکردی خانم؟ نه اتفاقا چرا آشوب؟ من فکر میکنم که نمیدونم، احساس میکنم که شاید اگه این مرزها وجود نداشته باشن شاید آشوبی هم نشه. نمیدونم، احساس میکنم تو اون دکمه رو میزدی که جهان رو رمانتیک تر کنی. نه باور کن واسه رمانتیکیش نمیگم، برای این دارم میگم که یه سری کارا رو راحت تر میکرد. نمیدونم، شاید خیلی اذیت شدم از اینی که
بین پشت این مرزها گیر کرده بودم یا همین الان باید هی به این مرز فکر کنم برای اینکه دلم میخواد آقا من الان توی ایران چه کارهایی میتونم بکنم، ولی الان به قول تو چرا تو آمازونم، چرا محصولاتی که من دارم روش کار میکنم میلیون ها فروش میره در سراسر دنیا، چرا اون محصولات الان توی ایران فروش نمیره؟ چرا فرآیندی که تو آمازون طی میکنید رو تو ایران طی نکنم؟ آره خیلی وقتا فکر میکنم به این که مثلا چجوری برگردم ایران و چجوری این تجربه ای رو که این چند سال به دست آوردم و توی ایران به یک موفقیتی تبدیل کنم، حالا هر چی که باشه اون موفقیت تعریفش، ولی امیدوارم که نمیدونم. آره اگه واقعا میتونستم الان یه دکمه بزنم این مرزا رو پاک میکنم. حالا من که اون دکمه رو ندارم، اگر مسافرت رفتنم خیلی دوست دارم، بعد خب اینم همینه که هی بعد پاسپورت کنترل واسطی بری بیا، این میگم بابا این راشو باز کنیم خیلی من که اون دکمه رو ندارم، اگرم داشتم گذاشتم جلوت، بیا اول یکم با هم حرف بزنیم بعد بزن. بیشتر فکر کن. یه سری چیزاش اول فکر کن بعد جواب بده. ولی من خیلی سریع گفتم، حالا این فکر نکردن شد خیلی اونو دوست داشتم. ولی مفهومی که اشاره میکنی فقط هم مختص ما ایرانی‌ها نیست. واقعیت اینه که معمولا هر آن کسی که در خاورمیانه به ویژه به دنیا میاد، این مفهوم مرز براش خیلی موضوع جدیه. اون پاسپورتشون، شناسنامه‌اش، ملیتش اصلا براش خیلی تعیین کننده است به واسطه اتفاقاتی که تو جهان میفته. حالا که این دکمه جون بگو. نه میخوام بگم که آره حرف درسته، ولی از طرفی هم نمیدونم، شاید ما نشستیم پای دل یه آدم ویتنامی یا پای دل یه آدمی که توی کره شمالی یا کره جنوبی به دنیا اومده توی یعنی منظورم اینه که هر جای دنیا هستی اون جبر جغرافیایی رو یه جوری بهت وصل میشه. و حتی شاید باور کن توی آمریکا به نظر من به دنیا اومدن توی مثلا شاید حتی یه کشوری مثل آمریکا یا یه کشوری مثل اروپا مسلما برات خب شاید خیلی درا برات باز باشه یا ما از بیرون فکر کنیم خیلی درا بازه، ولی من خیلی روزام حسرت، یعنی برای اون آدم ها حسرت میخورم که چقدر حیف که اونا اون تجربه‌ای که ما داشتیم و نداشتن. و شاید به خاطر همین این در واقع چی میگن این انرژی رو ندارن واسه اینکه یک چیزی رو عوض کنن، یک جور دیگه فکر کنن. خیلی اصلا اون چالشایی که مثلا شاید من و تو رو به وجد بیاره شاید برای اونا اصلا خیلی من همون نگرانم اون دکمه برای همین میشم. آره. یه دکمه رو بر نداری بزنی بعد اون بدبختا رو از آمریکا برداری بیاری بذاری ایران، بگی خب حالا بیا اینجا با چالشاشو تحمل کنید که اون انرژی رو پیدا کنید. آره اونا هم چیزای خودشو دارن. مثلا وقتی میبینی مثلا کسایی که خب چه میدونم شاید پاسپورت آمریکایی دارن و میتونن خیلی از جای دنیا رو برن و سفر کنن، اصلا نرفتن، اصلا ندیدن، یعنی مثلا توی مثلا اون باکس خودشون موندن، ولی مثلا ما یه ذره بیشتر راجع به دنیا و این ور اون ور میشنویم و میدونیم و اینا. خیلی جالبه. من چند سال پیش که اومده بودم ایران با یه گروهی همسفر شدم، حالا اسمش هم دقیق یادم نیست ولی نومد لایف یه همچین چیزی بودن، ولی anyway اینا راه اینو کمک میکردن که بتونی به عنوان بری با عشایر چند روزی رو کوچ کنی، یعنی در حین کوچ اونا به اونا بپیوندی. و انقدر برای من تجربه شیرین و دلنشینی بود که اینکه بتونم چند روزی از همه اینا جدا بشم و در این ساده زیستی که پر از هیجان بود برای اینا دنبال اینا باشم و ازشون کلی چیز یاد گرفتم. خیلی از اون تجربه خوشحالم. و نکته‌ای که میخوام بگم اینه که برام انقدر جالب بود که با اینکه اینا کوچ میکردن و شاید پیش خیلیا توی ذهن خیلیا این باشه که شاید اونا از اتفاقاتی که در دنیا میفته شاید خبر ندارن انقدر، برای من خیلی جالب بودش که حتی یک خانواده کوچ نشین یا کوچ کنار، آره کوچ نشین بهشون میگن، آره یه خانواده کوچ نشینی در ایران که شاید اونقدر سواد خوندن و نوشتن نداره ولی از خیلی از جریانات روز دنیا مطلع بودن. اینترنت هست دیگه، بالاخره یه جور خبردار میشن دیگه. آره و خیلی میدونی، ولی ممکنه مثلا من حتی هنوز که هنوز توی سان فرانسیسکو مثلا راه میری هنوز خیلی ممکنه ندونن. واسه از این منظر هنوز از کره شمالی یه قدم جلوتریم. این خودش خوبه. یه چیزی که از اینه که ما مردمی هستیم که با خبر بودن رو دوست داریم. آره اونقدری که من فکر کنم اونقدری که ما اخبار دنبال میکنیم، البته به فراخور وضعیت هم هست. واقعیتش اینه که وقتی نتونی برای
جدن یه وقتایی پیش میاد سرد نبودی ایران مدت‌ها، یه زمانایی پیش میاد مثلا یهو مثلا ترامپ که از برجام اومد بیرون، یهو همه چی تو ایران ترکید، قیمت همه چی منفجر شد. یعنی جدی اگر اینو میخریدی میفروختی یه رو به دیگه نمیتونستی همینو بخری. اینجوری بود. یعنی در مقاطعی پیش میاد توی کشور که شما رو 10 ساعت بعدت هم نمیتونی حساب کنی، رو 24 ساعت بعدت هم نمیتونی برنامه ریزی بکنی. و این یکی از این دلایلیه که آدما اینقدر وابسته به اخبارن، چون مجموعه از اتفاقاتی که از اختیارشون خارجه داره میفته و هیچ کاریش نمیتونن بکنن و باید فقط تنها کاری که میتونن بکنن اینه که ازش اطلاع داشته باشن که ببینن چجوری مسیرشون انتخاب بکنن. پرسش انتهایی، قول میدم دیگه چیزی نپرسم ازت، بعد یه سال گیرت آوردم بشین پرسم. اگه برگردی عقب و این مسیر رو که تا امروز طی کردی میتونستی جایشو عوض بکنی، کجا رو عوض میکردی؟ یا اگر فکر میکنی اشتباهی توی این مسیر مرتکب شدی که امروز با این تجربه مرتکبش نمیشی که میتونه به یه جوونی که دلش میخواد وارد حوزه کسب و کار بشه کمک بکنه؟ خیلی میگم سعی نمیکنم فوکوس هم بذارم روی گذشته و این که چی شد چی نشد. یکی از تجربه هایی که خب واقعا رفتم توش همون تجربه فروش استارتاپ هم به کمپانی لاجیتک بود که خب خیلی خوب پیش رفت، ولی با نالجی که و با اون چون اون تجربه رو رفتم و بعدش حالا توی محیطی که قرار گرفتم الان خیلی با استارتاپ ها کار میکنم و میبینمشون و دوستای در واقع کارآفرین زیاد دارم. این اون چیزیه که مثلا فکر میکنم که اگر که بیشتر میدونستم شاید یه جور دیگه انجام میدادم، شاید یک در واقع نگوشیشن متفاوتی برای اون ترم شیت هم میذاشتم. این یکی از اون چیزاییه که خیلی وقتا حالا تو هم پرسیدی خودت که مثلا آیا میفروختی یا نمیفروختی، گفتم با توجه به شرایط اون روزم هنوز تصمیم درستی بود که فروختم، چون گفتم من ویزام این بود، اون به من فروش اون کمک کرد که من گرین کارت بگیرم، فروش اون با دانش امروز نگوشیشنت فرق میکرد جوری دیگه. و یه چیزی و درسی که از این بابت گرفتم اینه که من الان میبینم که خیلی از ایرانیای موفق در سراسر دنیا حاضرن به همدیگه کمک کنن و من اون موقع خجالت میکشیدم یا نمیدونستم اصلا میتونم از کسی کمک بگیرم. یعنی فکر میکردم اگه من یه کسی رو نمیشناسم یعنی نمیتونم از این آدم حتی مشورت فکری بگیرم. یعنی من ناخودآگاه پیش خودم فکر میکردم که اگه من به این آدم توی لینکدین مسیج بزنم شاید اون آدم اصلا بازم نکنه، یا اصلا اگه باز کنم میگه این کی به من مسیج داده. ولی الان توی دوران امروز میبینم که اتفاق قشنگی داره میفته از آدمایی که ممکنه همدیگر نمیشناسن ولی یک پیام کوچیک میتونه یک در بزرگی رو باز کنه، یک کمک فکری میتونه بده به آدم. و من شاید اگه اون موقع این رو به این قضیه اعتقاد یعنی فکر میکردم که واقعا اینطوریه، شاید میومدم به چند تا از کارآفرینایی که قبل از من کمپانیشون رو فروخته بودن به کمپانیای دیگه پیغام میدادم و ازشون یه ذره یاد میگرفتم، فقط راستن این که یاد بگیرم اصلا این پروسه چی است چی نیست. اون موقع چت جی پی تی نبود که من چت جی پی تی بپرسم که اگه بخوام اکویزیشن کنم چجوریه. خب من خیلی نالجم و تجربه‌ام محدود بود و آدم‌هایی که دور و برم بودن خب دانشجوها و اساتید دانشگاه بودن که اونا هیچ کدوم این تجربه رو نداشتن، تجربه شروع یه بیزینس رو نداشتن، تجربه فروش یه بیزینس رو نداشتن و من در واقع اون کار رو انجام دادم از best as I could، یعنی بهترین حالت که میتونستم و رفتم جلو و خوشحالم ازش. ولی فکر کنم چیزی که یاد گرفتم بود که خب همیشه اگه یه کاری رو تا حالا نکردی به چند تا آدمی که اون کار رو قبلا انجام دادن پیغام بدین و پیداشون کنین و سوال بپرسین، شاید جوابتون رو بدن. حالا ممکنم جواب ندن ولی هیچ اشکال نداره، خب جواب ندادن. ولی وقتی که آدم خودش نپرسه، مثلا میگم من چون نپرسیدم به کسی مسیج نزدم الان اینطوریه که کاش زده بودم. ممکنه بیرون که آدم نگاه میکنه خیلی به چشمش غیر ممکن بیاد که آدمایی هستن که حاضرن به آدم کمک بکنن، به آدم همفکری بدن یا حتی دست آدمو بگیرن. تو این کارو نکردی و میگی نپرسیدی
ولی من اینو خیلی خوب تجربه کردم و یادم نمیره که این در راه خودت برام باز کردی. بنابراین دمت گرم که اومدی به فیوز. خیلی برای من ارزشمنده. من هم ازت خیلی یاد گرفتم، هم برام ارزشمنده که ایرانیای موفق در این سطح و سطوح رو میبینم، نه فقط صرفا این که روی صندلی فیوز بشینه که قطعا به ما اعتبار میده، ولی کیف میکنم که میبینم، به خاطر اینکه نیاز داریم جدی به این انگیزه، نیاز داریم ببینیم که تونستیم. یعنی افرادی از جامعه ما تونستن به نقاطی برسن که شاید از منظر عموم خیلی خیلی دور از دسترسه، ولی آدمایی داریم که رسیدن و فرایندی که طی کردن در اکثر قریب به اتفاقشون یک المان مشترک داشته و اونم به شدت جنگیدن بوده. یعنی من با تمام افراد موفقی که حالا از نگاه عموم موفق به حساب میاد صحبت کردم، برای این پرسیدم چقدرش رو به عهده شانس میذاری. من خیلی به شانس معتقد نیستم. شانس همون قدری که امکان داره به وجود بیاد، امکان هم داره که به وجود نیاد. بنابراین المان تاثیرگذاری نمیدونمش. ویژگی مشترک آدم‌هایی که به این نقطه میرسن که رسیدی و امثال تو که میرسن اینه که در زمان مناسب در مکان مناسبن و این مکان مناسب رو پیدا میکنن و توش وای میستن و این نیاز هم به هوش بالا داره، هم توان بالا، جنگندگی بالا که بتونن موقعیت رو سریع تصاحب بکنن و ازش استفاده بکنن. دمت گرم که اومدی فیوز. من سوال متعدد ازت پرسیدم، اگه موضوعی هست که تو دلت میخواد راجع به صحبت کنی من نپرسیدم میشنوم. مرسی، ممنون آرش عزیز. تو که خودت، من خیلی دوست دارم از این که همیشه قشنگ شعر رو تحلیل میکنی، حالا چه از مولانا میخونی چه شاهنامه میخونی، همیشه خیلی دوست داشتم و لذت بردم از تحلیلایی که کردی. چیزی که شاید بخوام بگم همین فقط که اگر یه روزی یه کسی این صدای منو شنید اینجا که فکر میکرد من کمکی میتونم بهش بکنم در سطح هر چیزی، حتی اگه شده باشه یه هم فکری کنم یا مشورتی کنم یا یه کسی بهش معرفی کنم، خوشحال میشم به مسیج بده. امیدوارم که اون روز که دیدمش هم خوشحال بشم. میتونید بگین که توی فیوز صدای من شنیدین و هم باعث میشه که حتما بتونم جوابتون بدم. دردسر برای خود درست که چون آدرس لینکدین تو دیسکریپشن میذاریم، هر کی سوال داره بپرسه. دمت گرم، خیلی محبت کردی. مرسی عزیزم. فیوز هفته بعد رو هم از دست ندید. بدرود.